انشاءالله که برنامه را شروع میکنیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. خدا را شکر میگوییم که الله ما و شما را به این روزهای بزرگ سال و بهترین روزهای سال هم رسانید و خوشا به حال آنانی که در این 3 روزی که امروز روزی 3 ماه ذوالحجه هست و تقریبا 6-7 روز دیگر تا روز عید مانده است و 6 روز دیگر تا روز عرفه مانده است، روزی که الله سبحانه و تعالی با آسمان دنیا می فراید و نزول مبارک الله برای استقبال و برای دعاهایی که از بندگان به او می گردد و الله فخر میکند با اون تجمعی از افرادی که در دشت عرفات یا اینکه در اون عرفات هستند و دعا میکنند و امیدواریم که حجاج ما که در عرفات قرار دارند اونها دعا میکنند به خاطر نیک احوالی ملت، به خاطر از این مصیبت ها نجات دادن ما و شما و خودشان و عائله هایشان دعاهای صادقانه خود را انجام میدهند. امیدواریم حاجیانی که در عرفات قرار دارند در اون شب و روزهای عرفه و در مینا قبل از اون تنها به بالا برآمدن دهمو کوه عرفات یعنی که زحمت نمیکشند که اوج یگان فضیلت وجود ندارد، تنها فضیلت و بزرگی در روز عرفه دعا نمودن هست که اون دعا را باید یعنی انجام داد. و چنانه که در احادیث بشمار از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد روز عرفات و بزرگی آن آمده است و این چنین رسول اکرم خودشان هم گفتند که من روزه نمیگیرم و هیچ کس امر به روزه گرفتن نمیکنم. برای چی؟ به خاطر اینکه شخصی که در عرفات قرار دارد وظیفه اساسی اون بعد از زوال یعنی بعد از نخواندن نماز ظهر و عصر یعنی که دیگر دعا نمودن، حتی ببینید که ادای نماز فرض در وقتش که در حالی که در حالت دعا قرار دارند ولی باز هم نماز ظهر و عصر در وقتی پیشین گذاشته می شود تا اینکه وقتی زیادتر و فراختر برای دعا کردن افرادی که در اون دشت قرار دارند و از الله خیر دنیا و آخرت خود را بخواهند. امیدواریم تمام آنانی که در عرفات قرار دارند در آن روزها و امروز در مشاعر حرام در بیت الحرام در آن سرزمین مقدس از دعاهای خالصانه خودشان برای این ملت، برای این امت، برای مردمانی که در وضعیت‌های ناخوب از دست این دیکتاتور ظالم قرار دارند دعاهای خود را ان شاء الله که انجام می‌دهند. و امیدوارم بیننده عزیز و گرامی ما و شما نیز در غیر مشاعر حرام که قرار داریم و امکان رفتن به آن اماکن مقدس بسیاری از ما و شما که ندارند، چه از نگاه مالی و چه از نگاه امنیتی و چه از هر نگاه‌های دیگر، ولی خودشانه در همان مشاعر حرام احساس میکنند. چون ما حدیث از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم داریم در موردی که به نبرد رفتن و در اونجا گفتن در از ما و شما مردمان در مدینه هستند که اونها یعنی با ما نیستند در این قافله مبارزان و جنگاوران، ولی اونها در مدینه هستند ولی شرکوکم فی الاجر، اونها با ما و شما در اجر شریک هستند، چون که بعضش بیماری نگذاشت که بیاید، بعضش حالتهای گوناگون داشتند. ببینید که نیت انسان مهمترین چیز هست و چنانه که از علما در مورد نیت شرح‌های بیشمار دارند، نیت مهمترین چیز است. حتی زیاد از علمای ما و شما بر این عقیده هستند که نیت انسان است که انسان به جنت می‌درارد و نیت انسان است که انسان به جهنم وارد می‌کند. چون که نیت نیک و نیت کردن و اینکه الله منو با اون قافله حجاج امسال قرار نداد و امیدواریم که الله عبادات ما را در این 10 روزی بزرگ سال از ما بپذیرد و ما را فضیلت و همان جایگاهی که برای حجاج داده است ان شاء الله که عنایت فرماید، در حالی که ما میتوانیم اون کارهایی که در اینجا انجام میدیم راحت، آسان، تلاوت قرآن، ذکر
یعنی که الله و این چنین روزه داشتن، همه اون اعمال عبادی، صدقه کردن، گپ خوب گفتن، دعوت کردن، کارهای خیر زیاد نمودن، برای ما خداوند بسیاری از چیزهای دیگر را داده است که برای حجاج نداده است. به همون خاطر از این فرصت‌های طولانی هر یک کدام ما و شما باید استفاده های خوب بکنیم تا اینکه خداوند ما و شما را با همون نیتی نیکی که داریم با اون حجاج یعنی نوشته بکند و این چنین گمانی نیک با الله نیست هرگز فراموش نکنیم و هرگز نگیم که ما یعنی رحمان فنا نمیتونیم دیگه زده، این رحمان دیگه ما سرنگون کردن نمیتونیم. نه، ما گمان نیک به الله باید داشته باشیم. حتی رحمت الله وسیع است. رحمت الله خیلی بزرگتر از اون چیزی است که ما و شما فکر میکنیم. تمام رحمتی که در تمام مخلوقات در این دنیا هست حتی 1% رحمت الله در بر نمیگیرد. هر چی قدر تو رحم دل باشی، هر چی قدر که رحم کنی، یکی از قطره های کوچک رحمت الله بر ما تمام مخلوقات داده شده است. پس بدان که رحمت الله چقدر بزرگ است. ولی گمان نیک به الله از رحمت الله یعنی که در نزد الله قدردارتر است. چون که یک انسان گمان نیک به اللهش میکنه، گمان نیک داشتن این بزرگ حتی انسان از جهنم نجات میدهد. در یک حدیث داریم از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت میکند که چون احادیث بشمار در این قضیه آمدگی است یک روایتش به همین شکل است که 2 نفر بسیار در جهنم داد و فیغان میکنند. وقتی اونها را میبرند و میبرند میگن تو چی برای چی قدر صدا کردی و داد زدی؟ یک نفرش میگه من رحمت الله به کنار دانستم و گفتم که الله منو خارج میکنه. خب میگن الله سبحانه و تعالی یک کمی نگاه کرد و گفت که برشون به جهنم. دیگرش گفت چرا گشتی به طرف من نگاه کردی؟ گفت من گمان کردم که الله من از جهنم خارج میکنه و من به جنت وارد میکنه. من همین خیلی گمان داشتم که دوباره من به جهنم وارد نمیکنه. الله گفت برشون به جنت، برای اینکه گمانی نیکی که تو با من داشتی همون گمانی تو غالب برآمد، چون من نزدیک گمان بنده هستم. و همون خاطر همیشه یعنی دل شکسته نباشید. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون این کنتم مؤمنین. هیچ وقت شما دل شکسته غمگین و پیروز نمیشیم. رحمان و قدرت زیاد دارد، رحمان و ارمیه دارد، ارتش دارد، این دارد اون دارد. آنها در نزد الله هیچ چیزن به مانند یک جناح بعوضه، به مانند یک پر پشه ارزش ندارند. و همون خاطر هیچ وقت ناامید از رحمت الله نباشید. همیشه گمان نیک به الله داشته باشید و گمان من و تو غالب هست، در حالی که الله نزدیک است به گمان بندش. پس نیت نیک و گمان نیک و طلب کردن رحمت الله اینها جالبه و جلب کنندگان تمام منافعی که در دنیا وجود دارد. با این اعمال، با نیت نیک، با گمان نیک، با تمنای رحمت الله، چون که ما و شما میان خوف و رجا، یعنی که آن چیزی که ما و شما باید هر یک مسلمان داشته باشد، اون محبت الله را دوست بدارد و امید داشته باشد و بترسد. هیچ وقت امکان ندارد که با ترسیدن زیاد انسان به هیچ جایی نمیرسد. انسان دوست می‌دارد، امید میکند و از الله میترسد. این سه طرح از یکدیگر هرگز جدا نکنید. اگر خواسته باشید که موفق باشیم، پس الله بدانید که ما دوست می‌داریم الله و امیدی خیر داریم و این چنین یعنی که امیدی خیر نمودن از الله این خیلی مهم است. یعنی ما دوست می‌داریم، ما امید داریم و ما از عذاب الله میترسیم. پس این سر از یکدیگر هرگز تفکیک نکنید. اگر این چیزهای گفتیم دقت جدی به اینها داده شود، پس پیروزی دنیا و آخرت نصیبی ما و شما ان شاء الله که میگردد. بیننده عزیز و گرامی، چنانه که موضوع امروزه ما خود رو گذاشتیم در مسئله یعنی تاجیکستان، وطنی که شهروندانش از آن میگریزند. واقعا یعنی در این هیچ جای شک و شبهه وجود ندارد که تاجیکستان یکی از کشورهای خیلی دیکتاتوری و یکی از کشورهایی که واقعا در آن دیگر یعنی یگان نمود خیلی برتری برای هیچ کسی وجود ندارد. پس ما و شما وظیفه اساسی من چی است؟ وظیفه اساسی من
امید نیک کردن. پس وظیفه اساسی ما آن است که ما باید امید داشته باشیم که کاری را انجام میدیم و انشاءالله ما و شما با امیدهای واقعیمان حتما میرسیم. و مسئله که تاجیکستان به یکی از کشورهایی که واقعا هم میتونیم بگیم که دیگر هر یک کدوم ما و شما از مریخ یعنی پایان نآمدیم. یعنی تاجیکستان وطنی که شهروندانش از همون وطن یعنی میگریزن. تاجیکستان همین خیل وطن است. دیگر در چگونه بودن یعنی که تاجیکستان هیچ نفری از ما و شما یعنی شک و شبهه هم نداریم. پس چیکار باید کرد؟ چون از 9 میلیون اهالی و 8.5 میلیون اهالی که داریم ما با 10 میلیون بودن تاجیکستان اونقدر باور نداریم. خوب اگر 10 میلیون هم که بگیم تاجیکستانه، ولی این 10 میلیون تاجیک تقریبا 50% بیرون از وطن است. قشر دیگرش در حالت ترس و اضطراب قرار دارد و باقی مانده شهروندان کشور در وضعیت خیلی بد قرار دارند که همه شما از اون آگاهی دارید. دیگر هیچ شک و شبهه بر هیچ یک نفر ما و شما یعنی که امکان ندارد که یک نفر ما و شما یعنی ندانیم که تاجیکستان به کدام حالت است و از وضعیت یعنی کشور و مردمان آگاهی نداشته باشیم. پس از این وضعیت آگاهیم، ظالم بودن رحمانوف هم میفهمیم. همه آن چیزی که برای یعنی ما و شما تو امروز رحمانوف کرده است از اون هم آگاهی داریم. در این دیگر هیچ یگان جای شک و شبهه هم وجود ندارد که یعنی رحمانوف چگونه ما و شما را ظلم دارد، چگونه نزدیکای ما و شما را به کدام حالت آورده است، چگونه زندان دارد، چگونه مال و چگونه ثروتمندان ما را از ما با زوری آیلش میگیرد، حتی چگونه با افرادی که اونها بیچاره در یک وضعیت یعنی واقعا هم بد قرار دارند اما چیکار میکند؟ یعنی بعضی از قرارهای رحمانوف میبرارد که در اون قرارها یعنی واقعا هم نمیدونیم که دیگر به حال این ملت بخندیم یا این که بگیریم. گریستن که هر روز به حال این ملت افسرده و این ملت اسیر و این ملت زندانی و این ملت فراری و این ملت مهاجر هر روزها نزد الله ما شکایت میکنیم. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی دعاهای ما را و این شکایت های ما را به درگاه خود قبول نموده و از ما و شما بپذیرد و این چنین ما را از این ظالمی بدگهر نجات دهد. اما ولیس للانسان الا ما سعی را نیز فراموش نکنیم. نیست برای انسان مگر آن چیزی که اون خودش سعی کوشش میکنه. دو همسایه را میگیریم. یک همسایهش تنبل است، در خانهش میشیند و این همسایه دیگرش هم 1 سال 1 عمر هر دوش در یک مکتب خواندگی، هر دوش یک خیل پدراشون از دنیا گذاشتن، فعلا خودشون باقی ماندن و فرزنداشون. یک عائلهش تنبل است، یک نفرش. اون تماما در فکری فقط استراحت میکنه. بچه‌ش راستی کار کرده است، کارش میکنه، روانش میکنه، 15000 20000 روبل همون ای قش دمکا ما داده، ای قش رئیس محله را داده، این خای دیگه‌ش میگیره میخره، با دادوی میکنه، بچه دیگریش یگان سومش روی میکنه، همون خاطی زندگی داره، روز میگذرونه. ولی همسایه دیگه‌ش اون زحمت میکشه، بعضی از کارهای انجام میده تا اینکه نیک احوالش خوبتر شود. این هم همون 2 بچه داره، او همسایه‌اش هم 2 بچه داره، ولی او همسایه تنبلش 2 بچه‌ش روسیه روان کرده است تا اینکه برای او مبلغ روان کنن و زندگی کنه. ولی این نفر همسایه‌ای که یعنی که شاطر هست یا این که اون یک کم چالاک هست، اون زحمت میکشد، میرود یگان مغازین راست میکند، میرود یگان تجارت میکند، بچه‌هاش را برش میگیرد، بچه‌هاش را در دانشگاه داخل کرد، از اونجا خارج کرد، یعنی که سواد برای اونها مثلا داد و کار کرد تا اینکه زندگیش بهتر و خوبتر شود. همه وقت یعنی که میبینیم که زندگی اون نفری که در تلاش هست، در سعی کوشش هست، یعنی که اون زندگیش بهتر و خوبتر است، در حالی که هر دوش 1 سال، هر دوش 1 مکتب خواندن، حتی هر دوش 1 دانشگاه خواندن، هر دوش در 1 کوچه زندگی میکنن، ولی زندگی این فرق کننده از زندگی همسایه تنبلش است که فقط تنها با امید مبلغ فرستاده فرزندش است. در یک وقت کوتاه فرزندش یک تاش کسل میشه و برمیگرده نیگادنی و فرزند دیگرش از روسیه دیپورت میکنن. به یک وضعیت بد گرفتار میشود. اما این همسایه دیگرش که یعنی که تلاش میکند
یعنی مشکل ندارد، فرزندش در وطن کار دارد، خودش تجارت کرده است، خوب دیگر همین. پس این نفری که زحمت میکشد زندگی بهتر و خوبتر از اون نفری که تنها با امید دو فرزندش که در روسیه بودن زندگی کرد. پس فهمیده شد که سعی، کوشش و تلاشی که انسان انجام میدهد این دلالت کننده بر آن چیزی است که زندگی خودش یعنی که هیچ کار میکند میسازد. ما و شما در احادیث زیادی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حتی در روز قیام ساعت میخوانیم که میگه وقتی که سور دمیده شد و یعنی که روز قیامت شد، در دستت همون گندمی که برای کوریدن هست همونه نگذار، همونه بکار و بعد از اون یعنی بفهم که روز قیامت هست. خلاص دیگه روز قیامت شد، قیام ساعت شد، ولی همون گندمی که در دستت هست بکارش. منظور از این چی است؟ من یه ماه پس میرم دیگه سفر دارم، ای وطن برآمده استم، خونه ما میفروشم، دیگه من در تاجیکستان یگان کار ندارم، دیگه من یگان کار نمیکنم، من خواه میرم. انا همین است که اسلام ضد کسالت، ضد تنبلی است. ضد تنبلی که تو ای تاجیکستان رفتنی بهترین، تو خونه تا فروختنی بهترین، تو هجرت کردنی خوب، دیگر هیچ کس از قبیله نمیشود کو. اینها مثال هستند. ولی یک نفر دیگر هم میستی تو خانه‌اش فروختن، هجرت کردن، با بعضی کارها میکنه که تا اینکه زندگیش در خارج هم با بهتر شود، حجتاش درست میکنه، یک مسئله برای انتقال مبلغش فکر میکنه، در اون جایی که رفتنی فکر میکنه که چه خیلی کنه برود، نگاه که اون زحمت میکشد تا اینکه اون در خارج هم برود زندگیش بهتر و خوبتر شود. ولی اینه که یک ماه پیش میخواد سفر کنه به یگان جا و هجرت کنه، در خونش خواب میکنه، یک تاون دیگه میگم خونه میفروش پلا میگیرم، انا بعد وقتی سفر میشوه میخیزد ترپ و تراب میزنه و دیگه مشکلات مواجه میشوه. به همون خاطر تنبلی کردن ما در مسائل زیاده ما و شما را به وهلکه و به مهلکه و به مفسده و به یعنی که یک حالتی وزمین میارد قرار میتید. پس سعی، تلاش و کوشش ما در مورد این که زندگانی بهتر و خوبتر داشته باشیم در همه جا ما را امر به چی میکند؟ به فکر کردن، به اندیشه کردن، بعد تماس ها و آنچه که فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اهل ذکر پرسیدن اگر وقتی چیزی را نمیدونیم، یعنی پس اهل ذکر میپرسیم تا اینکه از آن چیزی که میدونن برای ما آگاهی بتین. و آگاهی و معلومات داشتن تو از هر مسئله تو را از بسیاری مصیبت ها نجات میده. یعنی تو را عالم میگه که تینمی کار نکه گناه هست و مرتکب گناه کبیره میشه و آتش جهنم، تا انجامش نمیتی. ترا میگه نماز بخون، نماز فرض است، میگه روزه بگیر، روزه فرض است، 5 رکن اسلام رعایت که شراب نخور، عرق نخور، یعنی که کار بد نکن، زنا نکن. همین هایی که تو آگاهانیده میشوی تو مسلح هستی و آگاه هستی، دیگر به اون عمل های بد دست نمیزنی. پس سفر تو به قیامت، به آخرت، به قبر یعنی که مضمون شده هست تا جای اگر شامل رحمت الله گشته باشی یا گشته باشه. پس یعنی که این مسئله است که آگاهیم، میدونیم و اونچنان عمل کردیم. ولی وقتی که تو یگان آمادگی نداری، یگان نمود خیلی چیزی که برای تو همه گپی که گفتن گپ ملا و دروغ و فریب و حیله و همه خیلی، واقعا این دهشت است. الله شاهد است. این همه این فکرایی که ما داریم، دیشب یک کمی بیکار بودم، در زیر موعظه های دمل و سوراب داخل شدم، تا یک نگاه کرده رفته هستم و خدا قسم یک آدمایی که تماما سواد دینی ندارن داخل شدن، ای گپیت غلطه، ای گپیت معنا نداره، در حالی که اصلا خودش اسلام نمیدونه چیست، ولی میدونه یک کامنتاری می نویسه. یعنی در حالتی که تو علم دین نداری، تو از گپی یعنی که کمپیری محمد یک گپش نویده میدروی کامنتی زید می نویسی، در حالتی که فکر میکنی که مونومشم فیکای خودشم فیکای میدرویا، یعنی که یک کامنت نوشته است انا ما یک جا دیدم تری گفتگی بود، یا مصفی دیدم تری گفتگی بود، تری گپ نیستی، های مردم بمونه کمتری بکنه. برای خاطر وقتی که تو اهل علم نیستی و از اسلام آگاهی نداری، تو در مقابل شخصی که از اسلام علم دارد و مردم حلال و حرام میفهماند و احکام دینش میفهماند، گپ زدن یگان ارزش نداره. گپ زدن من در مقابل یک عالمی فیزیک، یک عالمی شیمیا، یک عالمی ماتماتیکا، یک عالمی نمیدونم علوم طب، گپ زدن من یگان ارزش نداره. برای چی؟ به خاطر من نه عالمی فیزیکم، نه عالمی شیمیام، نه عالمی ماتماتیکم، نه عالمی
یعنی که تیبم که او بگه که جراحی را این شکل میکنی، بگم نه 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 گوش که جراحی را میخوابی نه خیلیش میکنی. وقتی که بپرسنم که نه من شنیده بودم من خوانده بودم کرده نکردمش. پس گپ زدن من همون حدیث رسول اکرم که لکع ابن لکع است همون است دیگر. به همون خاطر ما و شما باید اینکه گپ گوش کن در مسائلی که وقت شخصیت تشخیص کرده شد شناخته شد که انا همین داملا حق میگد، انا همین آدم گپ دانشگاه خواندگی است، علوم اسلامی بلد هست و آگاه هست میداند، پس همه گپی که گفته است در قضیه مسائل شرعی گپش گفته شد. انا این برادر ما را از مسائل سیاسی وضعیت داخلی و خارج کشور خبر کرده است، پس این اهل همون علم هست و میداند و میفهمد و ما شما را آگاه کرده است. پس گوش کردن به گوش اون طرف گوش کنی و اون چیزی که میگن عمل بکنی. پس تو باید دو فهمی که انسانی که اون فرصت جو هست، انسانی که هدف یک کار معین دارد، اون در همین عادی ترین حالت خسته میشه و میروه. یا آدم بهترین سیاستمدار است ولی یک هدف دارد و اون هدفش رسیدن به یک مقام، وظیفه رسیدن به یک وظیفه، یک کار انجام دادن، یک چیز گرفتن، یک شمیخه انجام دادن، وقتی معین خدشه دارد می آید پدیدار می شود، رنگی که آفتابی که می براید بعد در پشت ابر و پنهان می شود و همون شکل چکار میکند می براید غیب می زند. ولی افرادی که از بودن اونها می بینید و وجود آنها معین هستند، وقتی آگاه میکنن شما را از چیزی، هر تهمت و هر گپی که میگن یعنی که دست و پا خورده نشدن، چون هدفشون پول نیست، هدفشون یعنی که مقصدهای معینی شوم نیست، هدفشون رقصیدن به مقام نیست، هدفشون اینها. وقتی که انسان صحبت میکند اگر سخن اون در دل تو تاثیر داشت، پس تو باید دو فهمی که اون سخن از اعماق قلبش میبراید. من هیچ وقت یگان برنامه ما آماده کرده صحبت نمیکنم. برای چی؟ به خاطر اینکه هر موضوعی که میگذارند اون موضوعهای هستند که ما و شما هر روز، خاصتا من، تلفن در پیش می 24 ساعت از اونها برای من معلومات های گوناگون میرسد. یعنی مسئله همین نامی که برای برنامه گذاشتن واقعا این یک مسئله نیست که یعنی من بفهمم یا خودت نفهمی. همت میبینی تاجیکستان وطنی که شهروندش هم میگریزه. آیا کجاش دروغ است؟ آیا در این مورد تو آگاهی نداری؟ توی مهاجر تاجیک، توی که در وطن زندگی میکنی، شهروندی تاجیکستان هستی، آیا آگاهی نداری که زن باشی برادرت نیست، پدرت نیست، فرزندت نیست، شوهرت نیست، بچه عمکت نیست، تقاید نیست، خالت نیست، بچه خالت نیست، همه همین ها را نمیبینی. پس تو شهروندی تاجیکستانی، اون نزدیکای تو هم شهروندی تاجیکستانن. پس تاجیکستان وطن عمومی ما و توست. درست. پس وطن است که شهروندش او میگریزه. آخه اگه ای وطن نگریخت است، گپ نیست ای وطن نگریخت است، یگان گپ ندارم، ای وطن نگریخت است ولی در وطن چون جای کار نیست، برای این ترک وطن کرده است تا اینکه زندگانی بهبود تره و وضعیت و حالتی خوبتر پیدا کنه تا زندگیش خوب کنه و شکم زن و فرزندش سر کنه تا اینکه اونها را از تلبندگی نجات بده. پس همین گریختن، فرار از کشور نیست، فرار از کشور است. آیا با فرار کردن از کشور شهروند محمد اقبال گناهکار است؟ مخالفان گناهکار هستند؟ وقتی که میگفتن انمی مصیبت اساسی ما همین حزب نهضت بود که در تاجیکستان بود، به حزب نهضت 11 سال است که از تاجیکستان فرار کردگی، زندانی کرده اعضای ریاست و چقدر مصیبت بالای یعنی اعضای حزب نهضت و دیگر مخالفه آورده. درست در همین 11 سال چی بهبودی برای ملت شد؟ برق شد، جای کار شد، زواد شد، یعنی یگون فابریکه روز کردید، یگون چیزایی کردید که برای مردم آسانی. نه، برعکس ازبکستان تا $5000 میتونن که تاجیکستان وارد کنن، ملک بیزنسمن های خرد و کوچک، ولی در تاجیکستان باید که چیکار کنه؟ یعنی $5000 زیاد اگر وارد کردی باید انداز بدی. برای چی؟ به خاطر اینکه محصولاتی که از ازبکستان وارد میکنن اونا باید 3 میکی 3 گنج 7 گنج 7 پراستیتوت که رحمان رو باید وارد تاجیکستان کنه. با همون خاطر $1000 زیاد که وارد کرد شهروند عادی تاجیکستان با تاجیکستان پلاچ کارش میکنه باید که تماج نمیتیه. برای چی؟ به خاطر اینکه باید مردم ظلم کنن.
این همه فرار دادن مردم، زندانی کردن، به قتل رساندن، کشتن مردم، به بدرقه کردن، همه مصیبت های آورده به خاطری که تمام ساحه های تجارت در کشور خودمان بگیریم و هیچ کس صدا بلند نکنه تا هر کاری که میخوایم ما انجام بدیم. آیا همون شهروند تاجیکستان که با من از سوق زنگ میزنن میگه حضرت ما در یک هفته 5000 برفتیم میآوردیم $600 $700 تا $800 گاه $1000 در 5000 فایده میدیدیم تقسیم میکردیم در یک هفته. و یعنی که ما یک عائله عبارت از 12 13 نفریم، مثلا میشد که 3000 3500 در یک ماه کار میکردیم و همین مبلغ زندگی خودمون پیش میبردیم. با ما قرض گرفتگیم از بانک، پیش از او توی داریم آینده، دختر ما باید شوهر بتیم، بچه ما باید زن بتیم، خانه باید راست کنم. خب گفتیم دیگه همیشه رو از ازبکستان میاریم تا 5000 میفروشیم، 500 600 700 $800 هر هفته فایده میکنیم، در یک ماه اینم مثلا فایده میشه و همین مبلغ هم میگیریم، زندگیمون رو در این وطن میبریم پیش. همین هم گرفتن رزق کردن و چیکار کردن؟ باید که تو انداز بودی. ولی ازبکستانی ها تا 5000 ای تاجیکستان میروند بارا میگیرن، میارن به ازبکستان میگذارن. دولت ازبکستان یگان تین از آنها نمیگیره. چرا؟ چون که دولت ازبکستان دولت دیکتاتوری به شکل که رحمانوف هست نیست. این مسئله عادی است که اینا یگان کس نمیتونه که این کار کنه که نه چنین نیست. درست است. پس همین گپی که من گفته ایستم معنا دارد؟ بله دارد. چرا؟ چون که مردم مصیبت بالای مصیبت کرده است، نمیمونشون زندگی کنن. گفته که مصیبت اساسی نمی نهضت و نمی مخالفا بودن، نمی بودن، برآوردشون. برای این که شما دزدی کنید این ملت و این ملت خاموش باشد و شما دیگر هر کاری که میخواید برای ملت بکنید، همین بود. به خاطر این که خو این گفتن کشوری به همه دوست و خدمتگار کشوری به همه دوست، انا فلانی و انا فلانی، با خودت رفتی کشوری به همه دوست یکم بو پیش رفتی. برای چی؟ به خاطر این که هیچ وقت سیاست رحمانوف مداوم در هیچ مسئله نیست. یکم با روسیه ازبکستان خوب بود، با ازبکستان گفته بود که اسلام عبدالغنی بهش کریموف تو من در قدرت ما لبوی گپی که بگوی میکنم کوچه رو بانوش ماند این قخچه به قدرت را گرفت. یعنی که خوب یه روز سنگک قطعی فیضری کشت، هم مرا درون تنج کرد، مخالفا را آورد فریب کرد، دید که وجود گای درون همه تنجه در مخالفت به اسلام کریم فسر کرد. یعنی رحمانوف حتی همونایی که به قدرت رسوندنشان کیدتشون که اگه لعنتی ایترینه که غفار را زندان کرد، سنگک کشت، فیضلی را کشت، یعنی که استاد نوری را صلح کرد باش و آمد خیانتش کرد، چقدر قماندان و چقدر اینو را از بین برد. نه، همون افرادی که به قدرت رساندنشم همونها را هم خیانت کرده. یعنی رحمانوف به هیچ خودی و بیگانه رحم نکرده است. افرادی که به قدرت رساندنش به اونها رحم نکرد، یعنی با اونها میانه بد داشت که همین اسلام عبدالغنی بهش کریموف چقدر مخالفت و حتی او طرف محمود خدایبردی فراوان کرده، دیگه خیلی دیگه نیاز به بازگو نداره. یه بار فکر کنید که از سنگک و فیضلی و بایوکای فرانت خلقی و بایوکای مجاهدا، از مخالفا، از رئیسای مخالفا، از رئیسای حرکت ها، رئیسای احزاب، افرادی که وظیفه‌شون داد، همه همینا را پر چیز کرد تا اینکه کسی مبادا در ادامه وظیفه من یا در ادامه دادن بچه من در وظیفه یگان گپ گفتن نتونن. این دلالت بر چی میکنه؟ دلالت بر آن میکند که رحمانوف نه به خوبی، نه به خودی، نه به بیگانه به یگان کس رحم نکرده است و به یگان کس هم رحم نمیکند. این خوب فهمیدید و بفهمید. این مسئله در گرانیسا گپ زده استیم که تا 5000 مردم رحمانوف تو مردم ظلم کرده ایسای. با خدا قسم دین از تاشکند برای کارای یعنی که دلشاد جورایف برای همینو معلوماتو راستگی پولا را از تاجیکستان برآورده، همه آدمایی که در اطراف بچت هستند در تاشکند بیزنس های میلیاردی کرده ایستند. نبره تا 5 میلیارد دلار را برآورده است در دبی، قطعی شیخای دبی ویلیج شهر ساخته است. آیا اینها همش دروغند؟ آیا اینا همش ما تهمت داریم؟ تخمینه چیکار کرده است؟ یعنی شمسلا چیکار کرده است؟ اشرف گلوف چیکار کرده است؟ زایر چیکار کرده است؟ حسن چیکار کرده است؟ فریدون بچه آزاده چیکار کرده است؟ همه اینا در پیش ما هستن معلوماتش. یگان سامان چیکار کرده است؟ این قدر معلومات رسیده است برای ما. یعنی اینا آیا همش دروغ هستن؟ پس زدن و بیرون کردن مخالفان از کشور برای این که تو هر جنایت در کشور انجام بدی کسی صدا بلند نکند، چون که مردم چومان برکتی هر کاری که تو میکنی دیگه هیچ کس برای تو صدا اعتراض نمیکنه.
در وقت نهضت بودن مخالفا بودن مسجدها تا جای باز بودن، وزیر حجاب مردم تا جای به این قدر یعنی که نمیچسبیدن، تا جای به این قدر مصیبت های مسجدها را رس کردن به این شکل نبود. تو بسیاری از مسائلی که فعلا امروز رخ می‌دهد در وقتی بودن اگر چندی که هیچ ارزش هم نداشته باشد لااقل همون سیاهی میکرد، همون خودش کفایت کننده بود. یعنی پس فهمیده می شود که فرار مردم از کشور یک چیزی عادی نبوده است، یک چیزی یعنی که همین خیل مثلا روزی در خانه تو زندگی داری، 4 بچه داری، خانه 100% بچه‌ها در خانه‌های خودشون زندگی دارن، پرسترانست و بهترین یگان چی نیست. یا بچه میگه خیلی من بعضی فکرام کردم باید بخیزم برم، تو فشارش نآورده، زنای بچه‌های دیگه قطعی جنگ نکردن، یه خانه مستقل داره، زن شایمانه میگه من اوتاجان میرم خیلی یک کار دارم، برم یک 6-7 ماه یک مسئله کار میبرم. او بدون یگان خشونت و فشار بچه برآمده است، با خواهش خودش یک شهروند آزاد، فرزند آزادی تو برآمده است برفته است و یگان کس یگان مشکلی نداره، چرا؟ چون یک چیز طبیعی است. ولی وقتی که بیرون کردن های صنعی پیدا می شود، بیرون کردن های یعنی که ساخته شده که مردم به شکل باید ظلم کنن تا اینکه اونها از کشور بیرون شوند، این کاملا دیگر مسئله هست. نگاه کنید شما همین شب و روزهای اخیره بیا بگیریم چون که چی گپ است. خب اینه 5000 ده از سوخت اگر بیشتر اگر وارد تاجیکستان کنی از 1000 بیشتر یعنی که دیگر چی تو باید که انداز بسپاری. خب اینا مقصدش از میلیون هایی که یعنی که اویلا کار میکنه از اونها انداز نمیگیره، اونها را از توسط پارلمان از انداز آزاد میکنه. ولی یک توجیکی که تا 5000 مثلا بار میاره میدروره باید از همون 200-300-400 دلار بزنه بگیره، با بعد از فروش و بعد کار کردن یا با ایو انداز میگیره، این تمام راستموش که میکنه اینجا با انداز میگیره. همه آدمی که 600-700-800 فایده میکرد 400 سوم شده ای جمعیتیه، 200 سوم شده او جمعیتیه، 200 سوم فایدهش میمونه. برای او 200 سوم او کار نکنه بهترش میغلطه. درسته. پس یعنی کار کرد که همین مردک شکسته شود و برود. ایرا خدماتی یعنی که تماجن کشور خوب میدونن و این امر از بالا است، امر از اویله رحمانوف است. مثلا برادر خوجندی که سوختی نوشت برای من، ما کارمندی همین سلیتر هم میفروختیم، همتری چیزا از کشور بیرون می آوردیم، خارج داخل میکردیم از ازبکستان و میفروختیم. میگه برای من گفتن که شما دیگه حق آوردن سلیتر و همین کربامیت همین نوری های مینرالی را ندارید. گفتم چرا؟ گفت که شما باید بیاید با شرکت سگنجی فراز که مربوط شمسالله صاحب و رخشانه رحمان و سفیر تاجیکستان در بریتانیا هست، با همین مبلغ چند خمه گیرید 10 تن، بله گپ نیست، پلی 10 تن بیارید با همین بسپارید، با همین سگنج همین برای شما را میاره میمونه. تو میاری پلی 10 تن سلیتر را در شرکت سگنجی یعنی که شمسالله صاحب در خوجند میسپور. خوب دقت که گپ ما میاری میسپوریش، اون میگیره اونا در بلوش فایده خودش میمونه. به یگون چیز با همون شرکتی که تو کار کردگی میره و گپ میزنه که تو برای همیره همین خچیز بیار بدرور، تو او 10 تانه میگیری میاری در همون شرکتی که خودت پرامای کار میکردی یگون سوم نمیدادی، تو باید بیای همون سوم با اویله رحمانوف بودی تو همون کاری میکردگی تر اینا بکنن از همون بالای بیزنسی تو پل بگیرن. آخی دکجا تو نمیگیره دیگه. این مرگ توار تاجیکی که خودشه اولی هم آزاد میدونه و شهروندی آزاد میدونه. والله یگان کلمه هم دروغ نیست. گپ زنه تاجرا، سوختی ها اونانی که در سوخت زیر ظلم قرار دارد گپ زنه. آیا دروغ است؟ دروغ نیست. والله دروغ نیست. یگان کلمه گپ هم دروغ نیست. هر چیزی که میگم از صحبت مردمی سوخت، از صحبت مردمی که در ولایت سوخت قرار دارن، از هر گوشه و کنارش مینویسن، از همونها صحبت دارم. پس آیا این از این کرده اولی پگه اینو با کارهای دیگه طلب میکنن از شما، بازم خب کنی باید یگان گپ نزنه. چرا؟ چون که یعنی که شما کنیز و غلامید باید که دن بتید، یعنی که از دستون و هم صاغرون خیلی که الله در قرآن دن کی باید بتید میدونید، ولی ما و شما در نزد رحمان و دن دهنده هستیم، ما دنشان میتیم بای اویله از دستمون و هم صاغرون کوچک خم میستیم. پل تمه برای میتید دستی اکای شمسلو جان امیره بگی تو برای من از لیتر بخر بیار، من دمیجه 4000 یا 5000 فایده میکنم، 2.5 شد تو بگی
او 5000 که من فایده میکنم 2500 شایتای من او پول میگیرم میارم تای 2500 یگان خیلی نلاگ نمیتی این 2500 که من آوردم فروختم فایده کردم ای 2500 تقریبا 800 900 هزار دیگه ش نلاگ میتیم 1500 دیگه اش میمونه با 100 تای دیگه ای اوسیلیتر ایش اوش میآید به پول میگیرن میروند که هم فایده اخیرم 600 700 دلار فایده میکنم تمام او ده همون پول بگیرم برام دیگه در وطن کار نکنم بهتر نیست. علت فرار من نقلتون کرده ایستم سبب های گریختن از کشور من نقل کرده ایستم که انا همین خیلی مردم از ظلم دارن. درست مرحمت همین شب و روزها در تاجیکستان برای افرادی که توسط بانک دوشنبه سیتی رستم امامعلی میخوان که در یک ماه اگر از 80 بار یعنی که پول پیریود کنن ایش به ایش یعنی که تو باید که اندازپارنده میشه همچون بیزنسمن تو باید که دیگر یعنی که مبلغ بسپاری. یعنی که دیدید که امروز در آزادی رو هم تماشا کردیم کدومید که تماشا کردید میگه که دیگه ما با نلی چی میگذاریم دیگه ما در کار نداریم با دوشنبه سیتی کار کنیم. آخه ما هم در اینجا بانک داریم ما هم با یک دیگر 50 سوم 100 سوم 200 سوم هر چیزی که از پول خانه کوارتیرا پلاتا یگان برادر رو مثلا یک ماهش نداره یا 5 روز پسش میشه و روانش میکنن که کوارتیرا پلاتا ابتی با کوارتیرا پلاتاش که اومد با برمیگردونه میتیه یگان چیز داره یگان کس یگان گپت نمیگه یگان کس کارت نداره که تو چکار کرده هیچ کار نمیکنی نه ایت انداز میگیرن نه ایت یگان نمود خیل مبلغ های معین شده ای که به خاطر همین کار میگیرن یگان کس ایت نمیگیره. بله مثلا بچه‌ای که مغازین دارن یا اینکه فروش دارن مخصوص ترمینال هایی که برای پول پیریود کردن موندگی کارت خطی میره میزنیش پول میگیره و اون در همون بانک رفت 1000 یورو 7 یورو میگیره بانک او را در شوتت میگذرونش یگان مشکل نیست. یعنی که همون کارتایی که تو میخوای که پلاتید کنی میره در همون بانک در همون مغازین میخری هر چیزی که است پلاتید میکنی پولشه و او پول میره و در همون ترمینالی که برای تر اپارات شدودگی است و هر ماه بعضی بانکایی که مثلا بگن که در 2 ساعت 3 ساعت میگذرونه ممکن 10,000 یورو 10 سوم یا 12 سوم میگه. اگر میگه که تو این پلی گذشت پگاه میگیریش 24 ساعت بعد همو پول گذراندن میگیری 7 یورو در 1000 یوروش میگیره. مثلا تو 50,000 مثلا گفتی گپو فروش کردی تا آخری سال تا آخری ماه در آخری ماه چیکار میکنی یعنی که هر 100,000 سومش 7 سوم میتی. اگر بگوی من میخوام که مثلا هم پلی که میگذارن سراش نه در شوتم بگذاره 12 سوم بتی مرحمت 12 یورو بتی مرحمت هم پلی که امتا کارتا قطی میزنش میخری یا کلی باز فروشه داری یا هر کاری که داری وقتی تو میخوای پلتا و پیریود کنی به پرابلم یگان کس یگان چیز نمیگه. یا اینکه در مغازینی میره میدروی میگوی که من مثلا 1000 سوم یا 10,000 خریدم ما بیا پیریود میکنم میگم مرحمت این اینجا چیه بگی بزنش میگیری امو اشتراک کد میزنی پلا مینویسی روانش میکنی 1000 سوم 10,000 سوم 3000 سوم یگان مشکل برای تو وجود ندارد. اینا دولت آزاد تجارت آزاد یگان کاری مشکل نیست. ولی در تاجیکستان برای مردم عادی را فشار آوردن از 80 بار اگر که زیاد در یک روز اگر از 10 بار زیاد شد یکی من بخوام که بچه‌جام خبر یگان چیز برای من بخر گپ نیست دادا برای من میگذارمش 50 سوم برای یگان چیز بخر بیار بخونه با او زنگ میزنه فلان چیز در کاره با بگی با همیدم 10 بار یکی بگذارونی یعنی که با فرزندت باید رستم همین مردم باید با پول بگیری تو ایزونا میکشی به همین مصیبت‌های بالای مردم آورده با 80 یعنی که بار زیاد کشید 81 بار کشید باید در مقامات انداز نومی تو بروه و هر پلکی تو با مردم دیگر جوان میکنه تو باید انداز بگیری. هیچ کس دیگه در او دوشنبه سیتی تو انشالله نمیمونن. کدومی که تو را هیچ طور یاد داده است او یا احمقای یا همون بچه‌ای که در اونجا گفتیم ما رئیسی هم دوشنبه سیتی واقعا دشمنی تا اگر دشمنت نباشه به این شکل ها تو را یعنی که یاد نمیتیه. این سبب ها میشوند که مردم ورشکسته میشوند برای همین دوشنبه سیتی سبب مهاجر شوی چند صد آدم یا چند هزار آدم دیگه کشور میشود چون که تجارتشون توسط دوشنبه سیتی به پول میگذراندن برای یگان کار. تاکسی است میگه که من ندارم پول همین پول دوشنبه سیتی میگذرون دست نلیچ نیست تو این هم نلیچ را از بین میبره و برای دولت هم خوب است که پول از حساب صفروای میشود.
یعنی که پول در درون شات است دیگه نمیبراید. تو برای چی مردم این قدر یعنی که زیر فشار قرار میدی؟ آخه پدرت یعنی که نمیدونم تو کره ای که آخه تو نمیدونم کیمچین اینی کی تو ایقا گفتی که پا مردم ظلم کرده است لعنتی آخه. یعنی همین مسئله اندازه که گمرکی را بلند کردن ای 5000 ای 1000 سوم زیاد اگر وارد کردی تو باید که انداز بسپاری، سببی مهاجر شوی چند هزار عائله از سمت شمال کشور می شود. این همین مسئله که همین ها انجام دادن طبق قانونی قرار برآوردن که اگر شخصی از $1000 زیاد وارد کرد به تاجیکستان باید که یعنی که گمرک شود مالی میدروردگیش، چند هزار عائله از ولایت سوخت فرار میکنن. این یک ده. همین مسئله یعنی سیتی دوشنبه سیتی که برای پریواد کردن پول بین مردم محدوده معین کرده است، این همین زپرت محدوده های قراردادگی رستم سبب میگردد که چند هزار آدم دیگه برای همین مسئله چون جای کارشون را گم میکنن یا آدم به یک کار من یک حساب دارم همین اولی هستم در همینجا در دست می یعنی که پول پریواد میکنم در داخل خانواده میخرم هر کاری میکنم همون یک بانک می من میدونم که چه خیلی استفادهش برام چی گپ شود. اگر همون را بگن میگیریم یک بانک دیگه میشه برای ما خیلی مشکل زای. برای چی؟ برای ما به همون عادت کردم، با همون یعنی که بانکم عادت کردم، چیزی که جایی که چیکاری که کنم میتونم پریواد کرده. ولی دیگه بانکو برای من هزار میگن این بانک خوبه این بانک خوبه، برای من معقول نیست. من یک بانک یعنی که رفتن میگیرم با همون بانک خودم، هیچ مشکل ندارم، راهش پیدا کردم میرم گپ میزنم. انا برای من لیمیت برداره، انا ایش کشوی، انا ایش طریق من ده معقوله. برای چی شما مردم با پرابلم میگیری گرفتار میکنی؟ تو اینکه قانون های شما بازید مردم و سبب مهاجرت و فرار و زندانی شدن مردم در کشور میگردد. آیا همین ها همش چیزهایی هستن که شما بازید همین ملت بازید همین مردم انجام داده ایستی؟ بله. آیا با همه همین ها کی گناهکار است؟ ما مخالفا گناهکاریم یا ما دروغ گفته ایسیم یا ما تهمت داریم دوشنبه سیتی را یا رستم امامعلی را دروغ گفته ایسیم یا اینکه در مسئله سوخت $1000 زیاد درآوردن رستماش که میشه ما تهمت داریم ما دروغ گفته ایسیم یا اینکه در بسیاری از منطقه ها یعنی که سوید نیست فعلا برق نیست گفته که او در آبانبارها نیست او الله گوری مریم در بگیره گوری ازبک بیام غرب بسوزه گوری اولاد و اول اجداد و دودمان رو درد بگیره لعنتی که سیل نورآباد ازد سیل کلخوزآباد ازد سیل قرغن ازد ای آتشی ای شمال زیاد شدن دینه در کلخوزآباد و دینه در قرغن شمال شد زمین های گندم با کام آتش رفت. ای الله لعنتت کنه این قدر مصیبت بالای مردم برای چی برخی مردم اکشته ایسای این چی مصیبت های بالای مردم؟ آب زیاد خداوند سیل عذاب شروان میکند آبانبارها پر از آبان رحمان رو میگه او نیسته برای هم قصویت نیسته ما بسویت افروشیم. آخی لعنتی تمامی کارهای این ملت برای ما را پرابلم کرده ایسته. باز دیروز چند نفر از 3 نفر از قهرمان های ملت خوبه که یکتاش نیستم جزوی قهرمان ها ولی خوب دیگر مهم که نصرت الله مقسوم قطعی شاتم را از مسکو گرفتن آوردن. آخی الله لعنتت کنه رحمان فی کثیف تو قهرمانای زنده این ملت در درون زندان قرار داده. تو قهرمانای زنده که خدمتگار این ملت در داخل زندان قرارشون داده در بدترین وضعیت حالتشون آورده. مردم قهرمانای این وطن در بیرون از کشور فراری هستند. تو نصرت الله مقسوم قطعی و شاتمر والله اگر حاضر زنده میشدن ستیه 307 شون زده بودید. امی توی پدنالت اگر همین نصرت الله مقسوم قطعی شاتمر قطعی نمو یعنی که دیگریش شنوم داشت و نصف کی بود همون دیگریش یعنی که همه همینا را چی محمد همه همونا را چکار میکنی میگیری ماده 307 میزنی و بدترین وضعیت میگیری گرفتارشون میکنی. آخه چی در کره پکازوخه کردن. مسلمان میگه زنده به قدر مرده به قدر داره. کرامت شریف و قهرمانی کم بود، عزت امان قهرمانی کم بود، دلیر امامعلی قهرمانی کم بود. یعنی که چینوم دارد او ذوق بکی سید امینی قهرمانی کم داشت یا پیر محمد زاده قهرمانی کم بود یا اینکه هشام غلام یا اینکه دیگرها هزارهای دیگر خدا رحمتی زبیدالله رازی قهرمانی کم بود که 80 سال در زندان
از زندان مردش گرفتی برآوردی لعنت کرده الله. جلالدین محمود به خاطر صلح کردن چقدر خدمت زحمت ها کشید، گرفتی پدرنالند در درون زندان کشتیش، یک بار آزادش کردی بگردی، اون بار گرفتی بردی زندانش کردی. این قدر مردمی که در زندان کشتی، این قدر مردمی که آیا جگه خدمتی کم کرد به صلح، همه همینا نامردانه کشتی، تو بچکاش بردی زندان کردی، آیا قهرمان نبودن؟ غفور سیدای دبرت بود قهرمانی نکرد؟ سهراب قاسیموف که ترا به قدرت رساند چی قدر پرابلم ها کردی، آیا قهرمان نبود که گرفتی کشتیش؟ این قدر سعدی کماندیر که خدمت کرد به قدرت رساند تو این کارت کرد گرفتی کشتیش، گرفتی گفتی گپا غرقش کردی و کشتی و پرابلمش کردی، آیا اینها قهرمان نبودند؟ این قدر مردمی که در وطن قهرمان داشت، قهرمان زنده مردم دیدگی کارنمایی‌هاشونه پدر لعنت گرفتی کشتی و زندانی کردی و زندانی کرده سای، آیا اینا قهرمان نبودن که خاک او رو در جای بود خاکش در همونجا برای او بهتر بود؟ یعنی که بهترینش همی است که این مات فی غیر موطنی، مهم عمل کرده اونا را این ملت میدونه اونا شکر کردن. لیکن پدرنالند تو در درون وطن منبری قوری تو حجت خانه عمومی این ملت نشوه. الله لعنتت کنه رحمان و با این دولت دارید، با این دروغای ساختگی و با این کارهای انجام دادگی. خودچه اکویا نمود گویا سر خم میگیره کنه چنگرک میگیره کوز میسته شکم آدم میگیره سرش بردن بلانی گزی که گویا که در پیش قهرمانو چنگرک میسته. اولی چنگرکی ملت میشنونن ترا، چنگرکی مرده گوره در بالا قالینی سرخ، علامت قالینی سرخ همه میبینن چنگرکت میشنونن پدرنالند ترا. ایده یگان نمود خیلی ازبیش نیست تا یگان راهی گرز نداره لعنت کرده الله. ولی من دنمی قهر میکنه که در چشم ما خوک میشپه گویا اینکه او چخل فهمونم تون او یک بچه تا هر کدوم تون داره آخه که بچه تا میگه برای طریق برای طریق یک یگان کار نمیکنه، بعد میاد گیزالای بعد یک یگان کاری که تو دوست میداری کو گویا بعد میاد میشینه و در پیش یا کتاب میخونه یا که یگان کار میکنه، بعد خودت خید میکنی خطا کد که من این راضی شدم از یک کار کیسه است که گویا من راضی کنه که ای پدرنالند ما فهمیدگیم ترا راضی نیستیم. تا اگر لوبا کار کنی هیچ فایده نداره. نصرت الله مخصوم خطی شاتمر خطی قهرمان این ملت بگیری بکنی بگیری بیاری یکو تا اینکه در وطن چی فایده داره؟ اونا قهرمان در قلب این ملتن، اونا را ملت میدونه. حتی نامردی را بی حتی تو درجه پسکودگی و یعنی که حیوانی و شیطنت لعنتیگری را بی که نمیگه که همینها در روسیه نامردانه با تهمت کشتشتن و یا شکل همین خمستون گوش میکنم که اینها قهرمانان ملت تاجیک هستند که در وقت همان سالها با بعضی از کارها همینطور که گویا تاج میتن نیما و کروک آکولا نمیگن که همینا را استالین لعنتی کشت، نمیگه پا. برای چی؟ برای اینکه توها زیره این پدرنالند عروسی همون را روسای الله لعنتش کنه. تمام ازبک، قرغز، قزاق ملت پسا شوروی بوسمشیاش و سفید کردن، همونه برای آزادی ملتشون کار کردن، سفیدشون کردن، غیر از لعنت کرده الله لحمانوف. قهرمان شد خاک شد از روسیه و تاجیکستان آورده است. نگاه کنید خیلی که اتاتورک همون کماندیرش گرفت رفت کوخی از چی؟ از اتاتورک میگم اردوگان گرفت یک کماندیر از ترکیه اومدگی را گرفت قبرش بچی را گرفت برد که با ازبک با ترکیه را اکا همیه هم اکا گویا که خیلی اکا گویا کروی مثلا چی کرده است اکا گویا که خیلی کروی بزرگ رحمانو این کروی ترا فایده نداره، این کروی تو یگان فایده نداره. او شاتمر او یعنی که نصرت الله مخصوم او همه او بزرگایی که از توسط دولت روسیه کشته شدن معلومه که اونها کی هستن؟ اونها یعنی که قهرمان این ملت بودن و اینایی که تو با ماده 307 زندانشون داره انا اینا هم قهرمانن. این قهرمانای ماده 307 ای نصرت الله مخصوم و ای شاتمر کمی ندارن. امردین علاوچیف ای شاتمر از یعنی او کمی نداره، عزت امان ای شاتمر از نصرت الله مخصوم کمی نداره، زبیدالله رازق ای شاتمر ای نصرت الله مخصوم کمی نداره، این قدر دلر امام علی ای شاتمر ای نصرت الله مخصوم کمی نداره. همه اونها در وقت ساعت خودشان کارنمایی کردن. این او بزرگایی که تو برده با تهمت های واهی و ساختت
وارد زندانشون کرده، در مقابل اونا اگر ستالین کویانه که یک آدم اجنبی اونها را اگر به این پرابلم گرفتار کردگی باشه، الله لعنتت کنه، دودمانی کثیف تا لعنت کنه و به شما آتش جهنم پای در پای بود. تو ملت خود قهرمانای زنده ای وطن از زندان کرده سای لعنت کرده الله. این قدر تو در پسیخیکای مردم بازی میکنی، تو رفته خاکی نصرت الله مقسوم قطعی شاتمر به وطن آورده، قهرمانای زنده ای وطن ملت در درون زندان قرار داده. ای کجاش مردانگی ای کجاش ما بتونیم تعریف کنیم و بگیم که کشکم دام که اگه کنه چنگری کشتودگی یعنی که شیفوی دادوره برای ما را او آدم را گرفتن جاشون همونجا بود 100% بود تریش کس. ما دم که جای مردم در همونجا مونانم اگر دولت آینده هم گرفتن التماس ای ملت قبر من یگان جا نبره، قبر من یگان ارزش نداره، ما قبر پرست نیستیم، قبر من در هر کجایی که باشد عملی من، گفتاری من، راهی من مهم هست، نه اینکه قبر من مهم باشد. راهی من مهم است نه اینکه قبر من در هر کجای باشد، از قبر من تا زادگاه من الله برای من طبق حدیث صحیح رسول اکرم در جنت برای من باشگاه و جای میتید. پس من لازم ندارم که قبر من تنها برای در یعنی که وطنم باید که خاک شود. اگر که خداوند نصیب میکرد وطن فیروز شدیم و در وطن مردیم بهترین، ما آرزوی ما همین است. ولی اگر خدای نخواسته و یا اینکه اگر خداوند نصیب کرده باشه و شهادت برای ما در هجرت باشد، من نیاز ندارم که قبر من به وطن برده شود. دولت آینده هم نکند باید این کاره. قبر من در همون جای هست همونجا باشد. تمام. مهم راهی من است، مهم سخنی من است، مهم عمل کردی من است، مهم فهمانده دادنی من ملت نمیفهمونم است. دیگر هیچ چیزی منم به مانند شما یک شهروند عادی هستم، جسدی منم یک شهروند عادی است، هیچ ارزش در اون جسد وجود ندارد اگر روحی من عمل کردی من یعنی که برای این وطن و برای این ملت خدمت کاری نکند. نصرت الله مقسوم، شیرینشاه شاتمر کارش انجام دادن در سالهای گذشته در مقابل استالین و آن چیزایی که اون روزها خواستن انجام دادن و عمل کردن. ولی توی پلید قهرمانای زنده این ملت برده زندان کرده است با ماده های 307 با تهمت های وحی و دروغی. تو سرت خم کنت چنگ یعنی که گردن بلانگازی پدر لعنتی بچه مریم گرسوخته بهتره حلات خطی فریب فایدت نداره ترا. اگر تو خاک اونو را کنده آورده قدرشون میکنی، ولی قبر تو حجت خونه این ملت رحمانوف فراموش نکن. رحمانوف این ملت این قدر نفرته که به تو داره، به خدا قسم به چنگیز ندارن، و خدا قسم همین ملت به تیمرلنگ به همون قاتلانی که همین ملت از خاک خون کشوندن به همونا همین قدر نفرت به مانند تو نداره. این ملت تو مردک باشی یه بار بمبر انا نگاه که تو مردک باشی یه بار دولت بطی به یگان جو برا بسختن مرده برور نگاه کدن مرده چکو میکنن. یا ای رحمانوف تو بسیار بد بازی داره به این ملت، با این سپکتکل دروغینی تو یگان خیلی فایده نداره. تو بخیزی 3 مرده را بگیری بیاری 5 میلیون توجیه که با جای 3 آدم در خارج کنی که اونو پناهنده شون و گریزه شون و فراری شون بمبرن. ای الله لعنتت کنه به این کار شیطانی دروغت. تو طریقتی مردم فریب کرده نمیتونی. این مردم دیگه اون مردم احمقی نیست که همه کار دروغی تو را باور کنه و قبول کنه که تو بسیار کار بزرگ کرده، بسیار کار گرینی کرده، یگان کار خوب نکرده. تو اینمین از بدبختی این ملت وطن یعنی که در حالت بدترین آورده است قرار داده است، در یک وضعیت بدترین قرار داده است. تاجیکستان یک وطن نشده است که شهروندش او دیگه میگریزه و فقط قهرمانی مردش ای بیرون وطن میارن. تاجیکستان کشوری است که قهرمانای در بیرون مردگیش میگیره میاره به وطن، ولی قهرمانای زندهش یا فراری میتیه که دوباره برای در بیرون کشته شون یا زندانشون بکنن. این هم خگاب فهمیده میشه. یعنی رحمانوف با ایوازی این که 3 قهرمان مرده سال 33 و 35 و 37 میگیره به وطن برمیگردونه، ولی قهرمانای زنده این ملت که میتونن برای وطن خدمت کنن یا زندانشون میکنه یا فراریشون میکنه یا اینکه با تهمت‌های گوناگون در کفتگاه قرارشون داده است. این است لوگیک، این است منطق حکومتداری رحمانوف. دیگه غیر از این یگان منطق دیگری من نمیبینم در این عمل کرد رحمانوف. یگان راه گپ دیگه نیست در عمل کرد رحمانوف.
تنها عاقل بودن در کاری که این مصیبت هایی که رحمان و بالا این ملت میارد و آورده است از آنها یعنی که ملت آگاه شود. الله سبحانه و تعالی ما و شما را به وطن هر چیز تر بر بگردونه و خداوند زندانیای بیگناهمون قهرمانای این ملت از زندانهای رحمان آزاد کنه. الله سبحانه و تعالی همه اون چیزی که ما و شما میخواهیم برای ما و شما نصیب روزی بگردونه. ولی رحمانوف اگر تو قهرمانو را خاکش نگردوندی آوردی بدون که خاکی تو قوری تو حاجتخانه عمومی این ملت میشود یا اینکه موزهش میکنن که ای اون موزه ملت پل کار کنه. ما اگر در قبرستون همی یگان کسی قبر پل کار نکنه باید این ملت در قبر تو پل کار کنه. در هم طوری سر قبرت یه موزه دیکتاتور ماندن در کار تا اینکه مردم برون ظلمی تو آدمای کشتگی قهرمانای کشتگی را باید هر یه آدمی اومده که تماشا کنه ببینه بفهمه که انمی آدم رحمانوف بود. انمی آدم یعنی که آدم هم محاسنش اگر گپ زنن مرده را یعنی که محاسن مرده نیکوهای مرده را باید گپ زنی یکی این ملت باید تا روز قیامت همون بدبختی های تر در بالای قبر گپ زنن که بگن انمی کثیف انمی پدر لعنت انمی پتیوش دیگه بچه مریم گرسوخته انمی ولد زینا ای اوتا نداشت ای به اصل نسب بود ای لعنتی خدازاده بود ای با قتل قدرت گرفت ای مردم هم تخار زور کرد اینمی خیلی رنگ چنگیز وری مردم ای خاک و خون کشید مردم فراری کرد یگان کاری خیر خوبی نکرد اکسای مردم وطن روز کرد مسجد روز کرد ملا کشت پاری کشت ملت با ماده های 307 یعنی که اتهام کرد. همین ها را باید که در بالای انم قوری تو اینکه اذکروا معنی که محاسن موتاکم محاسن نیکویی های مرداتون را بیاد بیاره. پیامبر میگه که ما محاسن نه ما سیئاتی را در نزد قورت ان شاء الله که خدا خواه یاد میگیریم و نام میگیریم که محاسن تو چی محاسن کرده لعنت کرده الله که ما محاسن را یاد بگیریم. تو در زندگی چیکار کردی بعد مردن تا ایو دیگه چیز دیگه یعنی که دیگه فرقیت نداره که ما برای تو یعنی که فقط نکوی های تو تو چی نگی یگو نکوی نکای تو لعنتی یگو نکوی برای ملت نکای ما چگونه نکوی تو را باید بریم در پیش مردم گپ زنیم. موزه تو را انا موزه یعنی که ظلم و استبداد تو را برای ملت باید ان شاء الله که حکومت آینده نشان بده و بفهمه چقدر آدمی که از دست ظلم دید فراری شد کشته شد تابوتش آوردن همش از سال 1990 تا روزی که ان شاء الله تو در قدرت بودی و کشتی همون قتل ها را میمونیم. ان شاء الله با کوشش میکنیم که ویدیو قطعی تشکیل کنیم هر کسی که بخواه آدمایی که رحمانوف کشته است باید بران در طور همونجا پشتن نگهش کنن ببینن که رحمانوف انا ایرا کشت انا آدم کشت انا جنایت کرد اویلش انا ای بود تا اینکه تو دودمان کثیف شد تا خیش توار شد تا آدمای خدمتش کردن اونا را باید این ملت بشناسه تا اینکه دیگه اونا پکای نداشته باشن. انا میره ان شاء الله که این ملت انجام میتیه. شما از این نمیگریزی نه یگون سوزی به دستت خلاص میخری نه اونایی که در خدمت لعنتی هستت خلاص میخری. به همون خاطر او یعنی که این کاری که تا انجام داده است فایده نداره. این کاری که تا انجام داده است یگان نمود خیل ارزش و یگان نمود خیل منفعت برای تو ندارد. تو نام تصفیت کردن نمیتونی. تو یعنی که همین قیودات ای دوشنبه سیتی بردار یک مردم ازبکستان میارن خوز همین مردم دهن نون دهنش نگی که به خدا قسم میآین بعد میدونه که رحمان رو چیکار میکنه. رحمان رو میان میقپن یگان جو تا این ملت میاد یگان جو تا صبح میکنه. خوب دقت که تو یعنی که اوتای شورخ نیستی که بفورات به فکرم و همون خاطر نکنه که این ملت بیا صبح بود کنه. مثلا قانون برآوردگی شیطنت لعنتیگری تا از بین ببر. یعنی اینا یگان منفعت ندارن برای این ملت قانونی تو و هم ختم ضرر داره لعنت کرده الله. همین مردم آرام تنج میشدگی را تو خودت بزابیته کرده ایسای نه که دیگه این ملت فرار نمیتونه کرده ایقا هیچ جا دیگه ما را قبول نمیکنه. ای خدا یگان دولت ما را قبول نکنه هم بگردیم بریم گشنه پشیر میزنه ان شاء الله که بعد یا تو میمری و ما بمبریم همین زندگی ما دمی بیرون از وطن چخله که خودم وطن کشتش برای ما آسان‌تر نیست. و همون خاطر لعنت کرده الله هر چی که تو قانونات از این ملت برآورده است به منفعت اویله سمیکت فایده کنه یعنی که این فایده های تو ان شاء الله که با گورش میبری فایده تا خدا این یعنی که چشم تر هیچ چیز سر نکرد لعنت کرده الله و همون خاطر فایده نداره این کارو. خوب بیننده عزیز و گرامی واقعا هم این برنامه ما امروز به همین شکل بود و امیدواریم که الله سبحانه و تعالی ما و شما را و یعنی که راه های خوبتری و بهتری الحمدلله که میرساند. ما قصد خودمون از این لعنت کرده الله و نزدیکترین وقت میگیریم. خوب بیننده عزیز و گرامی
در قضیه برادرانی که 100 نفره بودن 25 نفر شدیم الحمدلله. خب 25 نفر شدن برادرای 50,000 یا 500 یوره و برادرایی که 250 یوره 150 نفر، یعنی که به 18 نفر رسیدیم. خب الحمدلله این هم یعنی یک نفر او بود این ماه، یک نفر این هفته، یک نفر از او بود، یک نفر از این احتریم. خوب خدا کنه که انشاءالله ما شکل ما به همین شکل رفتن بگیره و گفت گپا دیگر خدا کنه که بتونیم کاری را انجام داده. انشاءالله برادرانی که در اروپا هستند، در امریکا هستند، در روسیه هستند، در دولت مشترک منافع در ترکیه، هیچ مشکلی برای اونها وجود ندارد انشاءالله. و بعضیا فکر میکنن که از کمیته امنیت یگان کارتا پرسنت و یگان گپ شود، ولی او خود میبینه که یگان چیز فایده شو نداره. میبینه یا ولادیمیر ایلیچ لنین او یگان خیلی مشکل نداره که تو چیکارش میکنی، او یگان جواب هم نمیگه. تکش تو این طریق علاقاتش ما یگان کارم کنه میتونی و یگان نفر دو بار در یک کارتا نمیپرتویه، همش یک باریه. همون خاطر ایوب میگه که 18 تا کارتای محمد اقبال روز کردیم پدن حالت هم یک کارتای دمجا بود و یگان کارتای دیگه یگان کپ نشده است. این قدر دروغ میگه. اگر من همه لحظه‌های گورا تماشا کردم من میدونم امروز یک تماشا میکنم این خراحت میکنه نمیدونم چی میگه باور که خیر که خداوند هدایت کنه. با همون خاطر دیگه این چیزا مردم معلومه دیگه که تو کجا اینو فکر میکنن که یعنی که میتونن کاری انجام دادن. خوب خداوند موفقیت پیروزی را نصیب روزی میگردن. الحمدلله در قصه در مورد معلومات های جدید از وحدت برای ما خدا خواه خیلی خوب رسید. از یعنی هفتم عدل برای ما معلومات های جالبتر رسیدگی چگونه شکل چند عدد افراد همه اینها. از رامیت برای ما یعنی بعضی معلومات ها بازم شما هم بیشتر بنویسید. فعلا روزی از 4-5 منطقه رامیت معلومات های جالب رسیده است از 4-5 منطقهش که ما انشاءالله که معلومات ها رو همه را یک جا کرده ممکن یک برنامه های یعنی که 1 2 3 چند تا برنامه خدا خواه شود. همون خاطر بنویسید نه ترسید دیگه. یگان کس با بعضی مردم هم مکتب دستن که یعنی که گویا که شما با محمد اقبال می نویسید و او با مقامات رحمان رو می فروششون. الله لعنت کنه کسی که با مقامات رحمان رو همکاری میکنه و الله هرگز از یعنی که عذاب و مصیبت او آدمی که یگان شرمنده میفروشه و مقامات رحمان رو نجاتش نتیه و خلاصش نکنه. الله در دنیا و آخرت خار و ذلیلش کنه. الله فرزنداش بکشه و خار و ذلیل در دنیا و آخرتش کنه. هر کسی که این ملت خیانت میکنه هیچ وقت شما این فکر نکنه که ما یگان کسی میفروشیم یا اینکه ما یعنی که افرادی که با ما کار میکنن یا می نویسن کدومت که با ما نوشته یگان کس تقبلنیش کس نقبلن درست پس فهمیره عقل تو کار فرم باید فکر نکنه که تو کار کردی تو یک خوی خوردی تو نشناختن دیگه نه. بچه‌ها هر روز کار میکنن، بچه‌ها هر روز با ما هستن، هر روز برادر هستن که لبای گپشو که میگم که نه این طریق اندر کار در این طریق اندر کار نشون طریق اندر کار هم کار انجام میتیان یگان پرابلمش است یگان کسان نه. پس چی در کار مردم افریب میکنه دروغ میگه تو اینکه یعنی که هر کاری که میخواید انجام بدی. این رامیتا پر در وضعیت بیزی بوردن گرفتار کردن. ان شاء الله که خدا کنه تا بعد عید برنامه رامیت آماده شوه و این خرسندی لعنتی را قطعی دمادش قطعی دخترش قطعی ملا حسن شاه حسن قطعی این قدر این کاری انجام دادگی اینا این باور که ملا هاتون هم دایوسای به خدا قسم ای بای والله قسم این بدبختی در رامیت است. من در یگون جای دیگه این بدبختی را باور که ندیده بودم. این قدر این بدبختی در رامیت بوده است، این قدر این مصیبت این گفتی گپات زان عادی خوی کردگی را ببینه دیگه باور که به خدا قسم بسیار مصیبت بسیار بدبختی است. خوب انشاءالله ولی فایده تو نداره، هیچ راه فایده تو نداره. هر چی قدره که یعنی که شما فکر میکنی که ما کار میکنیم همین بعضی از بدخشان معلومات کم میرسد و اینم فکر میکنن برادرای بدخشان که ما فقط به یک جا کار میکنیم او یک جا قطعی نمیشود. باید که شما بنویسید تو اینکه تمام مردم مصیبتی. شما مثلا در یک جا فکر میکنید که ما در مثال برای برادران پامیر دیالی را بنویسیم بیزیب نیست مرحمت نوشتن بگیری ولی پامیر دیالی را همه نمیخونن فقط هم مردم بدخشان میخونن. اگر شما بخواید که دردی مردم بدخشان عمومی باشه پس شما بنویسید همون چیزی که به هر کجای را که می‌نویسید با اصلاح هم روانش نگاه بدخشان کم یعنی که معلومات ها هستن که میرسن. همون خاطر شما معلوماتتون ننویسید
بعد ببینید نتیجه را چی گپای و با او پامیر دیالی را یا مقامات رحمان اصلا اهمیت نمیتین. برای چی؟ برای اینکه یک رنگ خبرگزاری است، اینکه یک رسانه اپوزیسیونیه که یعنی که تحقیرشون کنه و گپشون بزنه و تاثیرشون کنه، یا را تری تاثیر نمیکنه، یا پوست رنگی پوستی خوگای، یا را رسانه در کوره که رنگ خودشون باید گپشون بزنن، خیلی خودشون میکشن زل میکنن. به همون خاطر باید حتی پامیر دیالی خودش باید بگیره معلوماتی که لازم است آماده کنه، به زبان ترکی روان کنه تا اینکه نشر شوند، تا درد مردم بدخشان هم مردم بفهمن. این مسئله را غلط نفهمیم. من چیزی گفته ایستم با فایدهتون گفته ایستم و جدا نکنه یک دیگر مون. ما هر چی قدر که دنگرگی گفتن و کلوبی گفتن و خوجندی گفتن تکشتن مون، شما هم جدا جدا کنه. یگون کار کردن نمیتونه، یگون کسی یاردم نمیکنه. بدخشانی را همه مردمی این طرف یاردمش میکنه و مردمی این طرف مردم بدخشان یاردم میکنه. با اون خاطر یک دیگر تجدا نکنه. بعد دیگه بزغولا پیدا میشه و در خدمت رحمانوف جدا جدا کرده یا تکشته سن از بین برده سن. این طری جدای خطی نمیشه. همین شما میخواهی که به عزت زندگی کنی، پس باید ما هم یک جای باشیم باید رحمانوف کار کنیم. باید تنهاگی خطی من بگم فقط باید با شکل قرغن خرطان کار کردن بزنیم، طری خطی نمیشه. او وطن مای، ولی من نمیتونم بگم فقط ما با مردمی یعنی همین طرف باید کار کنیم. طری گپ نیست. تاجیکستان وطن هممون است. امکان نداره که من یعنی که ایا منطقه قطعی فقط کار کنم. همین منطقه خودم قطعی کار میکنم، منطقه دیگه قطعی کار میکنم. برای چی؟ برای تاجیکستان وطن عمومی ما. و امکان نداره که با یا مردم تنها کار کنیم. پس نویسید هر چیزی که است، یعنی که خودتون فکر نکنید که ما با یا جو مینویسیم هم یا جو فهم درد ما رو، او یا جو هیچ فایده تو نمیکنه. اون مردم اهمیت نمیتین و تلگرام را بدونی مردم نمیخونن. مقاله‌اش روان کرده است به نوش نگم کدوم منطقه قریب 15 تا پیش هم ویدیوش برو بودگه هم یعنی که چیش مقاله‌اش نوشته است. حضرت ما در مرد نوشتگی بودیم ویدیو مشته نه برو اومدگه. او ویدیو تو برو اومده است، مقاله برو اومده است، تو تماشا که نکنی عیبی ما چی؟ انا میای پرابلم شما. باید برو در فکر رسته. نمیخونی، اهمیت نمیتی. به خاطر مردم نمیخونن. برادران بدخشان شما فکر نکنید که با خوندن قطعی در تلگرام یاش کردیم 10,000 آدم 20,000 آدم را خوندن او یگون اهمیت نداره. اوتری خوندن همین روز من فیسبوک نگاه کردم پستای من هیچ نخونن. اگر 40,000 50,000 60,000 70,000 من چیز عادی ما میخونم. ولی من اون چیزی که با نوارای میبراید با اون معنی دیگه داره. خوندنش معنی دیگه داره. در سایت چاپ شویش معنی دیگه داره. در فیسبوک هر یک کدومش معنی و جایگاه خودش داره. با همین خاطر شما استثناء و جدا نکنید. یعنی که ما این کار انجام داده میتونیم. خوب در قضیه الحمدلله گفتیم. خوب در مورد آلمان کارمون انجام داده ایستیم. امیدوارم که انشاءالله بچه‌ها کاری که باید انجام میتین و برادران و خواهرانی که بازم انتظاری یعنی که معلومات های جدیدتر هستیم، چون بعضی از معلومات های به ما رسیدگیه که اون معلومات ها واقعا خیلی معلومات های جالبتر هستند. در مورد خودی سفیر، در مورد یعنی که کنسول، در مورد خوب دیگهش بزغلوهاش، در مورد پیوند، در مورد فیروز، در مورد شریف، در مورد رستم سعید یا اینکه ابوبکر، همه اینو معلومات‌های جالب الحمدلله رسیدگی. پس هر کدام اینها رو ما مشخص‌تر ان شاء الله که کار میکنیم. هر کسی که با معلومات‌های نو جالب‌تر داره، حالا فعلا 11 صفحه دیگه معلوماتی که در مورد پیوند جنایت‌ها و تجاوزها و یعنی مردم فروختن و روی کردن، یعنی که کدام آدمایی که در پلو اینو با برای قربانی پول روی کردگن اونو هم یعنی خیلی گپ خبره. تکشتو یعنی که قضیه معلوم است و دیگه اون جایی پنهانیش هم وجود نداره. کار کردن در کار تو رو انجام بدی ان شاء الله. خوب بیننده عزیز و گرامی، امیدوارم که ان شاء الله برنامه ما تا اینجا 1 ساعت و 15 دقیقه تقریبا در قضیه های عمومی که صحبت نمودیم بود و دیگر ان شاء الله که حالا فعلا من دیگر ندیدم. خب در گذاشتن لایکاتون بیننده عزیز گرامی کوتاهی نکنید، چون لایک های شما سبب بیشتر شدن عدد بیننده و 210 نفر فعلا در یعنی که لایک هاشون گذاشتن در برنامه و در نظرسنجی که هست در نظرسنجی تقریبا 300 نفر 396 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن، آوازشون دادن
سبب فراری شما از وطن در چی است؟ 97% از بیکاری و بی‌عدالتی، بی‌عدالتی و ظلم. 3% مردم گفتند من در وطنم همه خوبه. یعنی از 300 نفر، یعنی 3% مردم گفتند که من در وطنم همه خوبه. 97% آواز داد که سبب فرار شما از وطن چی است؟ بیکاری، بی‌عدالتی و ظلم. یعنی می ای وطن فرار کردم من. انا میره نظراتون بتیه برادران گرامی نظراتون بتیه تو اینکه نظر شما یعنی که برای نظرسنجی های مؤسسه های خارجی بسیار تاثیر خوب دارد. خوب امروز هم در رسانه ها شنونه که نشر شد در مورد سوردلوف دیدیم که به قرقیزستان رفت و در قرقیزستان اونا با یعنی که همون طالب علم یا که استودنتایی که رفته بود دوباره برش گردوندن و این هم دلالت بر این میکنه که قرقیزستان دیگر رو به دیکتاتوری آورده است و همسایه رنگ میگیره، خربزه. خب دیگه جپاروف هم رحمانوف یعنی که درسی خوب گرفته است. یعنی این درس ها چی هستن؟ درس های هستن که معنی دار، معنی یعنی که داروی معنی درس است. یعنی که رحمانوف. خب سلام علیکم. بله سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. خب زنده باشید. برنامه همه ماهیت همه زندگی تاجیک امروزه برمیگرده به همین برنامه‌ای که از شما انتخاب کرده. شاید همین 300-400 برنامه دارید، همش برمیگرده بر همین نقطه. چرا همین مردم از سوریستان فرار میکنن؟ سببش چی است؟ سببش ظلم، سببش رحمان و دسته او. هم 400 مغول منقیتی که میگه و برادر پنجه کنتی هم گفت میگه. خب سبب یک مردم برآمدن از سوریستان این ظلم است و نبودن عدالت اجتماعی. خب اگر شاید به 15 سال پیشتر برگردیم، در تاجیکستان یک گازیته بود به نام عدالت میرزا فکر میکنم نویسته بودن. موضوع گروه فرار مغزها خیلی یک موضوع داشت. میکنن امروز نه اینکه فقط مغزها فرار میکنن، امروز قوه کاری از تاجیکستان، امروز چی میگن، قوه کاری، قوه فکری و همون اگر بگه جنین هایی که در ترکیب هر یک مرد هست، هر یک مرد برای خودش یک جنین دارد، یک قوه کاری دارد، یک فکری دارد، علمی دارد، شیمیکی است، نمیدونم دکتری است، هر چیزی باشد از تاجیکستان فرار کرده است و 4 تامون بلاگر و مال و همون آدمای بدبخت و دزد و بیرحه و شیطان صفت همینا مانده در تاجیکستان. تاجیکستان هم برای همینا مثل جنتی که برای خودشان ساختیان، ولی افسوس که این جنت هم نیست و به این کلمه گفتن هم درست نمیگیرد. لیکن اونها مثل جنتی دزدی ساختیان، جنتی فاحشه‌گری ساختیان، جنتی نمیدونم. فراموش نکن که دنیا جنت برای رحمان فای و همین تاجیکستان جنت برای رحمان فای، ولی جهنم برای ملت ده. یگو شک نیست. ایتا گفته میتونی تو، چون که دنیا سجن المؤمنی و جنت الکافری. تمام یگون جای غلط نیست، چون دنیا یعنی زندانی ملت است و یعنی که جنت رحمان فای است. یگون گپ غلط نیست، درسته. بله دوام بده برادر. خب یک چیز دیگر، نقطه دیگر که امروز در صحبت فیسبوک ها هم پر است، حتی تا تمامی روشنفکرای تاجیک هم در همین نظرم بعضی ها گریه هم کردن، گریه تیمساهی کردن. 3 نفر بزرگوارایی که از تاجیکستان کشته شدن، تاجیکانی که در
زمان شوروی کشته شدن، این قصهش معلوم. خب یک سوال مطرح میکنم با کسایی که روشنفکرن و زیاییان. چرا زیاییان ما امروز کشته شدن اینا را قبول دارن، قهرمان بودن اینا را قبول دارن و مقتول، یعنی که اینا کشته شدن، قاتل اونها چرا نمیتونن افشا کنن؟ و مثل عبدالله رهنما در فیسبوک بسیار برآمد کرده که او با جسارت، خب جسارت ضد کی کرد؟ ضد استالین. چرا امروز نمیتونی بگویی؟ پس معلوم میشود که عبدالله رهنما، مهدی، سعدی، هر کسی باشد اینا همش دست نشانده همون استالینی هستند. اینا به قول برادرای افغانی که اینا چوجه لینین هستند، اینا هرگز نمیتوانند از این جدا شده. بازم همین که با دستورات خودی جناب رحمانوف اگر که همین خاک همنا را آوردن، خب بگذار نوری دیده تو سر آوردن، خوب کردن، ولی چرا نمیتونه باید که همینا را بیرحمانه، یعنی بیرحمانه نه، ناعادلانه کشتن؟ اوه همین گپا نمیگن ده، همین گپا نمیگن. بله شما همین گپا گفتید، صدها نفر باید همین برنامه را باید براید، نمیدونم یا حتی باید بگن شما میره با چالش بکشید، در فیسبوک در چالش بکشید چرا شما کسانی که اینا را کشتن همه را خائن نمیگید، یعنی که استالین خائن بود. خب یک مسئله دیگر، امروز ما زیاده از 30 و چند سال است که صاحب استقلال شده. کسی که استقلالیت ما را به دست خودش نوشت و با همون روشکه و اینکه قلم خودش نوشت، این قدردین اصلا نبود. امروز کسی از او یاد نمیکنه. خب شاید که خیشاوندان او، همسیمهای اونو، جیانای اونو، خانواده اونو شاید زنده باشند، کدام اینا بفهمند چرا امروز آنها اقلا در یگان جایگاه هم ندارند. بعد از 100 سال یا بعد از سر رحمان گذشتن با اونها گریه تیمساهی میکنند که ها قدردین اصلا رکشتن قهرمان بود. بله قهرمان است، چون که استقلال تاجیکستان بار دستی خودش کرد، امضا کرد. اون نمیکرد دیگر نفر امضا کرد، یعنی که اعلامیه استقلالیت امضا گذاشت همچون رئیس شورای عالی و یعنی که شادروان طاهر عبدالجبار و دیگر بزرگان اعلامیه را نوشتند. یعنی این است بزرگ. بله نوشتن. درست من میگم اگر اون کس همون روز نمی نوشت، یعنی امضا هم که نمیکرد دیگر نفر میکرد انشاءالله، ولی رحمانوف نمیکرد. رحمانوف پایبند و قسم خورده و غلامی روزها هست به یگان گفتگو، به یگان ماجرا. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلامت باشی برادر گرامی. درسته برادر. خب بله سلام علیکم و رحمت الله. بله برادر 665. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستید. اینجا هستید. در همین روزهای شماری بگیم، در همین روزهای کمی که هسته موندگی، برادرها التماس دعا کنین. استاد ختم دعا کم بسیار که خدا هر کس که با امیر رحمانوف صدقاً هسته همتری مکاری میکنه لعنتش کنه. پروردگار موفقشون نگردونه، خور ذلیلشون بگردونه. اللهم آمین. و در همین روزهای کم شمار دوملا موندگی مهمترین روزهایی که هسته، چه که همی ختم گفتن که روزهای ذوالفجر روز شای ماه شبیه رمضان شب شای، در همین روزهاش ذکر کرده و دعا کنین انشالله موفقیت در ما هستیم. ما در این باور داریم و ما در این امید و در این ایمان داریم انشالله. هیچ که انشالله چی نشود، چی میگن، در این امید نشود. خب مسئله موضوع میگذاریم. دوملا التماس اگر اجازت باشه استاد همین قهرمانای نصف خانک میکنیم، در این موضوع خودش تغییر میشوه میروه. همین
34 سال 35 سال رحمانов در قدرت های روسیه در یک سال تو 3 بار میروم میاد تو 4 بار حتی میروم میاد هم خلاص تای دوملو کجا میروم میاد روسیه آخی یا هم یکم چی میروم میاد دعوت دولتی میشوه میروم میاد هم خلاص همه خیلی سفر دولتی و ویزیت دولتی میشوه و میروم میاد اما در همین قدر رفت اومدش یعنی نعلتی لعنت کرده یک بار سر قبر همین قهرمانو نرفت دعا نکرد یا یک گل نبرد نموند درست؟ درست 100%. بله اما ای در قبر پدرش در قبر نامو برادرش میرفت دعا میکرد در قبر مگیلای سالدات неизвестный کرمل میرفت گل میمون دعا میکرد سرخم میکرد برادرش هم میرفت میکرد میتونیستای کو میتونیستای اما برای قهرمانو چی با بکنه نمیکنه ای اما چی میگم دوملو ای یک خالی سیاسی های برای رحمانوف چی خیلی که یک خیلو همینجا نون نگیریم رحمانوف دستو دیگه اگه دادنه خالی سیاسی براشون گرفتن اگه چی نکنیم با همه معلوم های ایجاد هم همین رحمانوف همین را کد آخی یا همین رحمانوف همین را چی خیلی برد کرده آخی گویا برد کرد اگر همون قهرمانو زنده میشید استاد میدیدن این احوال توجیکا کو میگفتن ما همون قبری دانسکوی کلاد بیش خوب بود در همونجا سوز بود که میایی احوال هم میدید ما با جانکنیمون سمرنی کازی را با کلا گرفتیم این احوال توجیکا نه همون نیسور محمد اگر زنده میشید این خوندن مردم هم میدید این وزارت معارف هم میدید تلخش میکفید میگو مرا دانسکوی کلاد بیش همون مسکوه خوب بود این توجیکستان امروزانه بفهمید مردم سر قوری مایرمی مچخر میرود دعا میکنه یا خیلی سر قوری قهرمانو نه 34 سال رفت اومد تو 4 باری میرفت میومد پدن علت پیشی پوتین 100 بار میشوه اینا در 100 باری بار دعا کنی رفتگی نیست یامش پکازو خواه ایران با کو کمینا این پروسا گفتگی ای که بیا امیورا بیاریم در سر این تپوی تر چیزا نمیه اوخی این اولو دینو دیده کسیفته چیزا نمیه و اگر زندانی و زنده میشیدن امی چینم داره امی قهرمانو زنده میشید میدید این زندانی و امی شیرینشو شوتمر قطعی یعنی که نصرتلو مخصوم اگر زنده میشدن باور که گفتن هیچ دوره همون ستالین فرق نداره رحمانو یگام فرقیت نداره تو هیچ چی کار کرده برای این ملت که 4 تا بینوی روز کرده امروز بگه همش میریزن شرمنده که همه را پدنالات نه معارف نه تربیه نه یعنی این ملت اینقدر از خودش دور کرده نه خط رسمی اساسی ما که فارسی برش گردونده تو به استقلال میدونی تو ولی هم غلام روسی رحمانوف همین قدر مسکو میره میاد شاو میره پیک میکنه در پیش پوتین میبره که همو یعنی که اگر کردنی بود با خودش قطعی میگرفت میآورد اگه این باید که با دیگه سمالیات او را بیارن و بروی اکش کم دم کاگی او را چیکار کنه یعنی که گویا که احترام کنه گویا پیش همو خاکاشو برامد تو همو زنده قهرمانای زنده ملت در زندانن کم دم کاگی کوز میره میسی در پیش خاکشون در پیش این همو پیکره های زنده همو ملت که نفس میکشند جسد دارن پیش همونو برات باید بخشش پرسی جنایت های انجام داده لعنتی 100% بله دوملو اگر همین شیرینشو شتمور زنده میشید میدید که نیمی بدخشان از زد سودو شیرینشو شتمور بود که خرطای همی چی را کشید و خیلی بدخشانی بود که زد کارتای همی توجیکستان را کشید نیم شبه قرغز زد سودو این شیرینشو شتمور بود که برای ازبکستان کند همون زمین ها گرفت با اخمون گفت کم هم باشه یعنی ایلوچ کده گرفت همه قشه این رحمانوف بود زد سودا نیمشه با ازبکستان قرغیزستان حتی با همه افغانستان کورکورینا گرانیتا کده سای چریز نمی نیخچو گجایش پرتوفته سای گجایش سیمخور کشیده سای یگو منو ندوره کوری این یگو منو ندوره حتی آوردانش نبر جنازش کنه با قبر گورش کنه قبر اسلام کریم فبود پد گور کرد
تو جنازش تو قبرش بود، لیک در قرمونو چی نبود؟ چرا قبر پدرش ده بود؟ اسلام کریم ده بود تو گرده موندش یاده نبود. بفهمینه مردم این اولاد چنگیز رحمانور هیچ وقت برای شما منفعت نمیاره. یا همش برای خود سیاسی دیده باید یا پکازوخه کنه، هم پکازوخه کرد پگاش در نلوگه خیزوندینه. این همی خیلی تا روزی اولادی کسافت هست شما هرگز روزی خوب انتظار نباشین. زنده و سلامت باشید. دوملو وقت گرفته باشم. سلامت باشه برادر. خدا موفقیت کنه برادرها بفهمه بیدار شوه و در همینجا یه بار دیگه میگم برای استاد همه برادرها را خدا موفقیت کنه، خدا بیدار شوند و برادر همی کی چینم داره محمد تقویف واقعا کم کم همی هم رنگ خمو خدمت کرده سای او را موفقیت بده. همی پهن میکنه ادیناچ که رنگ ادیناچ که ولک هم خیلی خیلی پهن میکنه. ماشاءالله موفقیت بده. زنده و سلامت باشی استاد. سلامت باشی برادر. سلامت باشی. خب بله. خب برادر 7+70 درآمد برآمد. خب بله با فکرم که برادر محمد تقویفی. بله سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. خوبت سازی الحمدلله. بله بافتش که ویدیو کسی گوزه نمیتونه میگه خب طوری خلاص که مشکل نیست. بله گبزن این موضوع درباره چی بود؟ موضوع ما درباره فراری، یعنی که همین مردم از مثلا چگونه ملت و مردم تاجیکستان رحمانوف مثلا، یعنی که همین وضعیت امروزه که ما شما دیده ایستادیم، یعنی که چی وضعیت است در کشور. مقصد همین مردم از تاجیکستان برای چی فرار داره، همین مردم از تاجیکستان برای چی گریخته است. یعنی تاجیکستان وطن است که شهروندش یعنی از همون میگریزه. شهروندای تاجیکستان ای وطن برای چی میگریزن؟ چون همین تاجیکا ای وطن میگریزه. یگان تاجیک رو نمیبینیم که زنگ بزنه، یگان گپ خوب بگه اکاچ خیل کنیم با روسیه رفتن نمیتونیم، دیپورتیم 50 ساله ما اروپا رفتنیم چه خیل کنیم بیایم. میگفته باشه که یعنی که ما باید که همه تاجیکا ای وطن بیرون شیم ببریم، یعنی که به یک کون جای دیگه باید هجرت کنیم. این همیه برای چی تاجیکا فهمیدم برای چی توجیکو از بهشت میگریزن، درست؟ از بهشت میگریزن. انشاءالله امروز زادروزی استاد لایق است یک شعرشان رو میخوانیم، بعد در این موضوع من میفهمونم مردم برای چی مردم فرار میکنن. زادروزی استاد لایق مایه. بله خوب دیگه امروز بگوی زادروز، فردا 21 مای است. بله زادروز استاد. نه جای ما با 21 مای میشه بعد یک ساعت. جای شما در اول 19 اولی دمان اولی 20 است، ولی فردا یعنی روزی دوشنبه، روزی پنجشنبه 21 مای یعنی زادروزی استاد لایق است. بله گپ نه 20 با اکو 20 با همه روز من دیدم که همون چاپلوسا لایک هستن رقص و بازی دیوانگی و آخه یک فاتحه خوانیدن در حق اون مرد. فقط رقص و بازی. 85 سالگی مبارک گفته فقط رقص و بازی دارم. چند قسم میپرسن شعراشو نمیدونم با یک خلاخ هم میخوانم بیچاره استودنت ها. یک آدم انتظار بودم که همه شعر خواند، هیچ کس نخواند، همه تلخ کفای. همه شعر در داخلی تاجیکستان هم کس نمیخواند، برای آنکه این همش برزید رحمان فای. همین هم میخوانیم انشالله بعد فکرام باید میگویم ما. برادر از من پیشتر صحبت کردن، ما ادیناچ که ولک نیستیم، ما در بری همه برادرایی که مبارز هستند در حق برزید رحمانوف هستند، ما در بری همونو هستیم برادر عزیز. بهترین بخوام چرت بخوام. جان به قربان تو ای میهن خونین کفنم، بودی بیت الشرفم گشته بیت الحزنم. دشمنت 4 طرف اجنبی و خانگیان،
تنی تنها به چین رو صف ادا شکنم. دوست دشمن نسق و دشمنی تو دوست نماست. راست گویم بپرانند ز چشم و دهنم. تاجیکم در وطن خویش چرا متهم است؟ یا خطا رفته به تاجیک تولد شدنم. همه خلقان دیگر انجمن آراستند، در سمرقند نشد ساختنی انجمنم. گفت علامه اقبال که برخیز ز خواب، بزدل گفت فلانیست مخاطب نمنم. آن یکی در خون طلا سری خود کرد فرو، دیگری گفت بیا مهوش سیمین زکنم. آن یکی گفت غم گاو و بز و بزغاله، دیگری گفت غم خانه و فرزند و زنم. دامنی کوه گرفتیم و دوم مرکب خویش، رفت از دست همه دامن و دشت و دمنم. ای خراسان تو بگو ساحت ایران ویش کو، من از این فاجعه چون شکوه به یزدان نکنم. کو دیگر شعشعه دانش و فرهنگ بزرگ، کو دیگر کر و فرو نعره غلغل فکنم. روز شب از غم تو گریه کنان می سوزم، تو به خون غرقه و من غرق ملال و میهنم. گریه من نه از آن است که درگاهم سوخت، هم از آن است که شد سوخته باغ و چمنم. گریه من نه از آن است که بیچاره شدم، هم از آن است که شد، هم از آن است که فرسوده بود پیراهنم. گریم از آن که تو را حکم به کشتن کردند، ای تو هم پایه و هم مایه انسان بودنم. گریم از آن که زی بنمایه این قسمت تلخ، من سخن گویم اگر نیست کسی هم سخنم. گریم از آن که به ژرفای چنین فاجعه، نشود خیره کس از هم نسب و هم وطنم. گریم از آن که دو سه بیطرف بیشرف، و سرم سنگ ببارند که من دم نزنم. گریم از آن که تو تنهایی و من تنها تر، وطنم آ وطنم آ وطنم آ وطنم. بله. روح استاد شاد باشد، الله جنت الفردوس را نصیبشان گردانده باشد. اللهم آمین. درباره این موضوع شما که چرا از بهشت دروغین رحمانوف الله لعنتش کند مردم فرار میکنند، برای آنکه رحمانوف در طول 35 سال برای این ملت یگان بهبودی نکرد. این ملت را فقط مادراش تجاوز کرد، خواهراش تجاوز کرد، جوان مرداش در بدر خاک بسر کرد، قهرماناش کشت. امروز خاک قهرمانای میبرد و اکنون میخواهد که جنایتی 35 ساله اش را سفید کند. ولی مردم احمق و ابله نیستن رنگی تو که تو را بخشن بعد این ابلهی و احمقی و گویا که تو هم قهرمان باشی و تو هم فردا بعد سرت این مردم با نام نیک یادت کنن. هرگز نه. اشتباه کلانی تو همین بود که تو 150,000 170,000 آدم کشته آمدی به سر قدرت آمدی کنتا کلی کردی، باید این مردم به خدمت میکردی. تو تنها برای اولاد حرامزادی پلیدت خدمت کردی و برای 400 مغول و منقیطی که امروز یک افباش حرامی علاپرست میبرد، الله ما را تحقیر میکند، پیغمبر ما را تحقیر میکند، مردم ما را میگوید که شما خدا نداریتان. نوزن بالله توبه کف. تمام غمنیتی تو خاموش است. یک کس نمیرود یک مشت آبدار به دهان وی زند که تو چرا پیغمبر ما رو تحقیر میکنی، چرا تو خدای ما رو تحقیر میکنی. خدای شما نوزن بالله غمنیتی هم پیرخوک رحمانوف است. اگر یک آدمی خدا ترس می بود میرفت پیش راه وی میگرفت، هوا یک مخالف می بود یک کار طلب میکرد یا یگان کمبودی میگفت، هوا اولادش رفته تگرو میکردتان. امروز برآمده است این پدرنلد میگوید که عربا کیان خدا کنی که نوزن بالله این کشورهای جنگ زده یاردم نکرد، اکنون ایران یاردم کنند. این برادر محمد تقایف بیا، مسئله ما مسئله سیاسی است. ما مسائل سیاسی را برای چی مردم تاجیکستان
یعنی که از وطن فرار میکنن. انمی موضوع ما موضوع دینی نیست. خواهش میکنیم از موضوع اساسی ما بیرون نبریم. یعنی نه موضوع ما فرهنگی است، نه موضوع ما دینی است، موضوع ما سیاسی است. برای چی مردم بهشت فرار میکنن؟ انمی را بگو بارد ما را. همین موضوع. خب برای آنکه رحمانوف میخواهد که تاجیکستان خطای به همشه دهد، فهمیده؟ رفت 8 میلیارد دلار با امضا کرد ما تجارت میکنیم با آنها، گفته میخواهد سرزمین کوچک ما رو زناش خطایی ها بتید و مادر و خواهرای مرداش در بدر رو غلام کند و این اولاد به مردم پول فرستاندن گیرن، اینا خوردن مست شده خواهر و مادر تاجیک تجاوز کنن. الان قدر کار باید جوان مردا سر بردارن. اولا یک نواری هم پیرخوک نش کردیم دست دختری تاجیک کپید است شوهر داری یا نگوته الله لعنتت کند. الان درسی عبرت است برای جوانها که به وطن برگردن که آبروی همه پس کرده است این پدرنالت رحمانوف تا که این خیلی میگردین. سبحان الله. این دیگر امریکایی و افریقایی و بلای بتر به وطن برگردین. ما باید سرزمین رها کنیم از دست این توده اوباشی تجاوزگر. فرزندش به سر قدرت نامده خانه های مردم چپه راسته دارد، این مردم از وطن به وطن دارد با پدری پلیدی مادر به خطاش. تنها راه خلاصی، تنها مردم باید در تاجیکستان ایستاده کار و فعالیت کنن و زندگی کنن، این اولاد پره از بین بردن در کار با غمنیتش. این غمنیتیاش نه دین دارن، نه خدا دارن، نه رسول دارن. خدای همینا هم پیرخوک است. اینها مردم مجبور دارن، مردم از وطن به وطن شده ایستادن، مردم فرار کرده ایستادن. این پدر لعنت ها یک ذره از خونیمون نیستن، از دینیمون نیستن، از ملتیمون نیستن. به همین خاطر این ملت از ظلم دارن. این ملت خانه درشون زن و فرزندش پرفته گریخته ایستاده است. باید اینا فرار کنن، باید اینها یکم خدمت نکردن این ملت و وطن ترک کنن، نه اینکه مردمی تاجیک، نه اینکه مردمی سرسختی در بدر و خاک بسری که امروز در نزد تمام ملت ها سرخم شدن. این توده اوباش خیانت کردن برای این ملت. باید اینها تاجیکستان رو ترک کنن، نه اینکه مردمی مظلومی تاجیک خانه درش پرتاد و اینو کیف و صفای و دیوانه‌ای کرده گردن. حالا بچهش بیای فردا حالا نامده اونقدر خانه در چپه دارد، سبحان الله، از ظلم نگاه کنه. باید ما راه ندهیم اینا بیاین دیگر به سر قدرت. همین بود. امید داریم که مردم فهمیدن. بیدار شوید، نترسید هموطنان عزیز. این توده اوباش هیچ کس نیستن. خدا لعنتت کنه رحمانوفی، پدر لعنتی مادر به خطا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و رحمت الله و برکاته. خوب بیننده عزیز و گرامی، وقتی که ما برنامه را میگذاریم میاییم که در یگان موضوع هایی که خوب مناسبت های دینی هست، در آغاز ما یک گوشانه میکنیم تا اینکه مردم، افرادی که با قضایای سیاسی بیشتر اهمیت جدی میتین، اونها اکثرشون زیاد به مسائل دینی توجه ندارن. همون نماز خودش میخونه، همون کار عادی خودش میکنه، میره، زیاد توجه نداره و هر یک اودیتوری خودش دارد. این یعنی معین است. همون خاطر برنامه سیاسی است، معرفتی سیاسی است. در قضایای اجتماعی صحبت میکنیم، قضایای داخلی کشور. آگاه میشود که من در مسائل یعنی که دینی در آغاز برنامه یک چند دقیقه صحبت میکنم تا اینکه یک گوشانه، یک تذکر برای بعضی از افرادی که دقت به برنامه میکنن با اونها هم گفته شود. اگر نه برنامه های دینی برادران زیادی دیگری هستند که در فیسبوک، در یوتیوب، در بسیار تیک تاک و اینستاگرام الحمدلله کارهای خودشان دوام داده ایستادند که خب این هم برای معرفت پیدا کردن ملت و مردم خوب است. البته چنانه که امروز هم رادیو آزادی خبر داد، مرکز اسلامی تاجیکستان روز عید بوم معین کرد، در حالتی که روز عید همون یکم روز ذوالحجه معین است که روز دهم عید است. دیگه نیاز به اعلان کردن همین وجود ندارد. یعنی با کدام عقل شورای علما خودشون یعنی که اعلان میکنن انا عید فلان روزه، انا این هم مردم احمق نباشه، همون شورای علما خودش میدونه که امروز یکم ذوالحجه کشید، یعنی دیگهش درسته. رمضان چیکو کرده، یعنی یه هفته پیش خبر میکنیم مردم. رمضان همون شب میبینیم، ما حقیقی اعلان میکنیم مردم.
عید قربان اعلان نمیکنه. عید قربان خودش معینه که یکم ذوالحجه مردم مسلمان 10 روز زنده میدارن، 9 روزه. پس معلوم است که یکم ذوالحجه کی باشه روز دهمش عید است. ولی بازم همون یعنی که عبدالقادر زاده و خیلی آدم بی سواد نیست، باید بفهمه که چیزا اعلان نمیشوند دیگه. اعلان اینها تنها همون یعنی روز اولی ذوالحجه معلوم است که روز دهم روز عید است، ولی بازم همون کارو پیشنه و همون گپای یعنی که فکر میکردیم یعنی که یکم فرقیت داره، ولی بازم یکم فرقیت در عمل کردهاشون وجود نداره. الله هدایتشون کنه. و در قضیه های دیگری که این اون این گفت اون گفت ان شاء الله بچه‌ها جوابشون داده ایستن دیگه، اون نیاز به گفتن بازگویی کردن ما نیست ان شاء الله. الحمدلله الحمدلله. خب بله 7+70. سلام علیکم. فرمون برادر. 7+70. برادر محمد اقبال سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار نگهبانت باشه برادر محمد اقبال. برادر محمد اقبال دامی جهان من رنگ رحمانوف دینا ندیدم. تو رحمانوف اگر شیار میشیدی تو رحمانوف نخود 2 قطعه شیر بخری. ای دینا اوخی پدر ای رحمانوف همه کار چپانه تر ممکن همی برادر محمد اقبال همی چپانه تولشیده باشه برادر محمد اقبال که ایتا همه کاراش چپانه انیره. خیک من برادر محمد اقبال برای مگازینچی ها میگم برادر محمد اقبال مگازینچی ها کلبسه را میگیرن ایمی، مروژنیک میگیرن ایمی، استانی چیزش میگیرن ایمی برادر محمد اقبال سویتاش ها میکشه که برادر محمد اقبال مروژنیکا او شوند کلبسه ها بو بگیرن برادر محمد اقبال. والله قسم برادر محمد اقبال یا برادر در کلاب کار میکرد گفت که خسر بچهش کروچی برادر محمد اقبال یازنش کار دعوت کرد که بیا بریم. خسر بچهش برادر محمد اقبال در مگازینو میدرن که پراورکا مینا چیه میگیره کارش میبره برادر محمد اقبال یازنشه میگه در مگازین درمادیم کن تا روی راست میگه انت گروزی تشداره که 700 سومون بتی نیزش تو. والله قسم همون یازنش گفت که به حد بردک رفته است برادر محمد اقبال. یگان شک نیست همه جای تاجیکستان بردک. برای چی؟ به خاطر اینکه رحمان خودش بردک و یا آدم بردک غیره بردک دیگه یگان چیز نیست. رحمان فی اوقی پدر. بله خدا لعنت کنه رحمان فی پلیده. چوپلوساش بینوجه برادر محمد اقبال یگان تشوجه نبرمده سن برادر محمد اقبال. ها چوپلوسا دیگه خدا خواهد تمامش دیگه ان شاء الله زیق نشه. والله قسم امنیتیو والله قسم اگر اولش پروردگار واشو نتونستو کشتکو فرزندش میکشتو عقیبی سمیه بس کنه. والله قسم به خونه و در نشه چیزه میگه بگه این سمیه برادر محمد اقبال یک خوبی داره که برادر محمد اقبال این مردمی پلدار دید میزنه لیچش مینه و کویش مینه. این سمیه انم تاریخ خوبی داره برادر محمد اقبال. در یگان شک زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. سلامت باشی برادر. بارک الله. الله حفظت کنه. خب بیننده عزیز و گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. فعلا اکتیونی 15 نفر 16 نفر در چت اکتیونی هستند و 390 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن. 67 نفر امروز پادپیساسیا به شبکه اصلاح کردن. خب این هم یکی از اولویت ها و شکلی اصلاح است که فقط افراد جدید تازه نفس وارد به صحیفه شده هستند. میگم که در یک ماه بیش از 1000 نفر وارد می شود و یعنی در یک ماه 1000 1500 تا 2000 و
و باز همین قدر وارد می شود. یعنی این یکی از شکل‌های جدیدی مبارزه شده است که جای‌های آدمای کهنه را آدمای جدید میگیرن، آدمایی که کهنه‌تر هستن اونها با کار و بارهای خودشون یعنی که مشغول‌تر هستن و یا اینکه به وطن برگشتن با شکل‌های بچه‌های زیادی از زنگ بزنن. میگیم که اگر که شما پادپیساتسیا باشه پادپیساتسیا کنه کاراتون انجام دادن بگیره، نیاز به دیگه شما خیلی تماشا کردی فهمیدی، اگر بخوای تماشا کنی یگان مشکلی نیست. خب اینا بچه‌های امروز ایمپریای بزرگ که در کراسنودار آماده شد، برنامه نورآباد میترکد آماده هست. خب برنامه قاتل عمرعلی قوت فهم چرا یعنی که خانه او در گرفت این هم آماده شد و این چنین برنامه علیمت هم آماده شده است برای برق دزدیش. خب این هم آماده، لیدی فرام غرم هم آماده شده است. الحمدلله بچه‌ها کارشون انجام دادن و بهترین شکل وجه و سیمیکا نیوز 29 هم انشاءالله که در صدد آماده شدن است. بعضی معلومات های جدیدتر انشاءالله که دریافت باید بکنیم همونها رو هم علاوه کنیم بعد از اون برنامه یعنی که سیمیکا نیوز مهمه هم انشاءالله که تقدیمتون خواهد گشت و بچه ها میگن که یک تبریکات عیدانه کنیم. ببینیم که اگر که بشود روز عید میمونیمش یا روز دیوم عید میمونیم. مهم که انشاءالله که برنامه هامون پای در پای هستن و فقط که روسیه با مشکلات زیاد مواجه هست و برنامه‌ای که میمونیم تا 8-9-10 هزار بیننده و در فیسبوک هم عددش یعنی که با مراتب از آنچه که در اینجا میمونیم مثلا این برنامه 50 که در 350 که گذاشتیم 7000 نفر دیده است چون یوتیوب واقعا بسته است. اینا میبینیم 7200 نفر فعلا برنامه را دیدن ولی در فیسبوک 64000 نفر دیده استش. یعنی نگاه کنید عدد بیننده در یک ماه تا 6 میلیون 6.5 میلیون 5 میلیون و 200 در فیسبوک هست در ماه، ولی در یوتیوب عدد بیننده ما تا 800,000 در یک ماه هست. فعلا چون یوتیوب واقعا مشکلات مواجه هست و میدونید که ما باز اصلاح تیوی در گوگل داریم که کانال اصلاح تیوی خدای نخواسته هر مصیبتی که بالا یوتیوب بیاید دیگر با مانندی مثلا دیگر برادران مبارزه که کانالشون اودالید می شود به هر شکلی که به هر کاری، پس نوارهای اصلاح در تلگرام هستند، یعنی تقریبا 90% نوارهای اصلاح در فیسبوک هستند، نوارهای اصلاح در یعنی که کانال گوگلی که اصلاح تیوی کانال دارد هر ماه هم 150 یورو مصرف هر ماه کانال گوگلی است که در اون واقعا زیاد زحمت میکشیم و سالانش 1700 تا 1800 یعنی که یورو مصرف سالانه همون کانال گوگلی است که اون هر ماه به خاطر حجمی که دارد در اون مبلغ مصرف میکنیم. ولی مهم که همه نوارهای ما به هر شکلی که هستن هم سکچر شده و هم در تلگرام هم در کانال های گوناگون یوتیوب و هم در گوگلی اصلاح کانال اصلاح تیوی یعنی که قرار دارد که در هر حالت یعنی که حفظ نوارها الحمدلله که به این شکل آماده هستند. یعنی اینم باید که بفهمد هر یک بیننده اصلاح که به همین شکل کارهای ما الحمدلله از نظام آماده دارد. در نظرسنجی 402 نفر نظرشون گذاشتن و لایک ها 250 لایکاتون را گذارید بیننده گرامی. پادپیساتسیا به شبکه اصلاح اینها سبب بیشتر شدن عددی یعنی بیننده میگردد انشاءالله. خب ریگری بله سلام علیکم فرما. بله برادر ریگری اینترنتت با فیرون بزیبه. خب برادر ریگری نفهمیدیم اینترنتت بزیب است. خب دیگه اینترنت برادر ریگری بزیب است. چند برادر دیگر بودن چون محمد تقایف صحبت کرد دیگراش خارج شدن. خب اگر کدومی که صحبت کردنی باشد مرحمت صحبت کنید چون برنامه ما هم طبق همون
معیاری که بیننده صحبت کند برنامه‌مون هست و اگر که دیدیم که یعنی که نمیتونن وارد شده و صحبت نیست، یعنی ما صحبت همون انجام دادیم. امیدواریم که روز یکشنبه برنامه ما 11 411 می شود و بعد از اون تعطیلات عید داریم که امیدواریم دیگر تا یک هفته بعد از عید هم یعنی استراحت میکنیم خدا خواه و برنامه های هر روزه ما انشاءالله که به شکل های معین که هستن رفتن میگیرن. خدا خواه روزی 24 برنامه مونه میکنیم و برنامه دیگر مونه روزی ممکنه 3 انشاءالله، چون روزی 27 عید است، روزی 31 دیگر همون خیلی عید، پس از اون یعنی که روزی چهارشنبه دیگرش یعنی که برنامه مونه انجام میتیم انشاءالله. همینم باید هر یک نفر بفهمد که به همین شکل هست. بله سلام علیکم، بفرما واتساپ. سلام علیکم. بله سلام خوب هستیم برادر عزیز. سلامت باشه برادر. چرا این هموطنا از این دوران از این وطن میگریزن، ترور میکنن؟ برای اون که تاجیکستان بیش دوستای برای تنها برای اویله امامتی لعنتی این خودش میکنن ملت ترور یا ملت به وضعیت بد قرار داده یا چه تجارت مدار و چه کسانی که هستن همه به وضعیت بد قرار داده یا لعنتی برای اول مردم میگیرید. برای امام علی و اویلش همون مقام داره که چوپلسانکو لعنتی و برای هوایو بیشتر توجیکستان همون سگوی وفادار امام علی اینو لعنتی و گرگ کفتورن همون امام علی اویلش که همون مقام داره که طرفداری از این لعنتی رو میکنن. این همون انسانوی که طرفداری از همین کردن چه سنگک بود ولی به همشه اینی که برای جنگ و همشه کشتر شما مقام داره لعنتی فکر نمیکنیم که همین لعنتی سری شما هم میخوره مصبقه این قدر سگی و خودور شدگیم، این قدر بینن بیناموس بدخواه لعنتی شدگیم که باز هم طرفداری از همین میکنیم. چی از همون اهمیت، چی از همون صدا هست برادر؟ بله صدا هست. چی همون امنیتی باشد سگو، چی همون چشم عدل بو کلخری سیو لعنتی و چی همون کرکنوی داخلی وقتی علا شما خور کنه او سگونه میمره بگو لعنتی قهرمانوی شیرشاه شاهتیمور و نصرتالله محسوم و اینوی خوب چه آورده اوکی تو بدخوی لعنتی شرم بد مرد ایزون نمیکشی تو لعنتی چه سگی بو گرفتگی لعنتی ایزون نمیکشی چی قصدش نقص نشون میده که اوشه میدونم چی بدن که مردم میدونم اوشه علا ترا خور کنه مردم اوشه او گوش نگیه چی بدن چی هم میدونم مردم تو چی قدر پدر لعنت به پدری لعنتی نمیدونم آیا خوبم بطری نمیدونم کدوم نسل لعنتی یکون همون آدمای نزدیک وفاداری کردگی نکردگی همون صدی کماندیره که اولادی همین نداد خشت بوری شوه کشت بحر روی کشت مرده که نر بود موشید در روز صدیق بود رستگو بود موشید بود همون اولادی خودش کشت این نمیدونم سگوی وفاداری حوزی امنیتی های همون کرکنوی دخلی همون کلگروی دولت نمیدونم برای چی طرفداری از این میکنن قدر مرخیدگن همین امام علی کی بود همین کی بود که همین همون اصل ترسیدن من میدونم که او دولت روسیه یوردان کرد با طریق ازبکستان و همین ازبکستان کریموف یوردان کرد کریم فتاده گفته گشت لعنتی و هوای دم مثل بازیدی هوای کرد دیدی همون خیزان با مردمه بوان دشمنی کرد. مثلا دیگر دولت هایی که ایران تو وقت ایران میگفتی خیلی خیلی هرچی زیدی ایران بود ولی بود تصمیم شدگیه سگوش زیدی ایران گفت میزنم رحمانوف باور که ای بالا یک کار میکنه ای ته یک کار دیگر هیچ وقت رحمانوف بدون مشورت کار نمیکند.
رحمانوف اگر که خم کردنی که خم رفتنی صیاد زی بحر قتل مرغان است. یعنی باید هر یک نفر خوب بفهمه که رحمانوف هیچ وقت یعنی که فایده به هیچ کس غیر عائله خودش نمیرسونه. رحمانوف تنها و تنها فایده را به عائله خودش میرسونه. او به یگان دولت، به یگان انسان، به یگان شهروند، به یگان کسی دیگر فایده نمیرسونه. هیچ وقت نرسونده است و نمیرسونه. این تینت اساسی رحمانوف است. بله برادر، این هیچ وقت این لعنتی همون چنگیز و همون آدمای همون نمرود و همون انسانای بدی که بودن و یا مردانه که داشتن در دوره پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم که همون ظالمایی که ضد پیغمبر بودن، همون زنای همون آدمای اسلام دین اسلام زناشون ده نمیرفتن، فقط مردانگی میکردن، فقط همون مردشون ده خود داشتن. این لعنتی مثال تو در چین بچه بوشی میره اویله در میره چین کدام اویله همون هموطنو در بیم من اویله خود من پتی نمیکنم میگیره زن در کوردور میشوه. یک زنه که تیره میگیره زندون میکنن. من این قهرمانوی که مثال در دیگر دولت مردن مثال شیرینشاه شوتیمیر نصرت الله محسون اینه من میدون همینه اکو تکازوغ کرده ایچین بچه اکو خوب شه خوب که در سری قوری لحتی دوری مریم میبری نمون دقیش دوری مریم میبری خوبشونه بولی دیوژنش کنم اوخی الان تو را خور کنم میلاد تو را اوشه میدونه که بدنی کیا اوخی تو پدر لعنت ایزاد امان این آدمای زنده تو کشتی اینو قهرمانو پرایی که گریفت زندونیشون کردی تو خطا ایچین چی دیگه میسوزی پدر لعنت میگیری مرده چین که میدلوگی با همون فرواره سنه خوبشه همون با همون خول احوالی درسته باور که پدرنالت هر چیزی که بگه میشه لعنت کرده الله کمی میکنه. سلامت باشه برادر رگری بارک الله. الله حفظت کنه و خداوند نگهدارت باشه. بله بله برادر. تجارتچی میگم تجارتچی همین خودش بدخو بر حیله بر روح میگیره همه کوشش میکنه برای از وطن به وطن کردن. این اویله میخواد که ملت قومی همین نیم سیوتش بروی دف شواره و اویله این سیوت چیگه اینو در فرق نداره. این لعنتی میلیون میلیارد داره. این لعنتی این میگیره وطن همی پوشه وطن بنیستی میبره. این حکومتی هم خیلی اوهم شل اگر خموش بیستن اگر همو مقام دارو همش خموش بیستن فقط زنوشون عزیزشون دختراشون میگیرن میبرن لبوی کور میکنن. مرگ بشیمو نمیسوی نمیسوی کلخر کلا دم کرده که چوبیستی حالا شما یک کار کنم. همین چند مصرع شعر بود همون در از لویت شعرالی همین برادر وقتی خواندن شعر هم نیست دیگه. همون شعر کی خوندش؟ برادر محمد تقای خوندش. انشاءالله که سلامت باشه برادر. 4 مصرع باشه بخونش. بله 4 مصرع. 4 مصرع باشه بخونش. بله 4 مصرع بخون. حیف آن عمر که در غفلت و عصیان گذرد، حیف آن روز که به لذت ایمان گذرد. هر کی هم جان و هم اموال به دنیا بفرو، آخر از عالم سه روز پشیمان گذرد. الله تو را خار کنه گشنه لعنتی تمو عمری که همش دروغه. الله تو را خار کنه پیروزی با ما نزدیکه. انشاءالله پیروز باید. سلامت باشی برادر بارک الله. خب پیشوای ملت. بله پیشوای ملت کی باشه؟ تکوبیو پیشوای ملت. پیشوای ملت بفرما. سلام علیک. علیکم السلام. و سلام علیک کری. افیرم و علیکم السلام گفتم کارتی من شما 100% اختیار شگر و علیکم السلام علی من تبع الهدى. بله بفرما. مافیای غیبتی ها چو کسین؟ چهرت قطینش برو گپ زد. طرفدار پیشوای ملت که باشه چهرت نشون بده. اوخی توریکای کامرام توریکای جای بسویتی دایم. ممبری که پیشوا تابگوی که جنوبدار پیشوای ملت است سویتت بتیا. به سویت شما کنی خواهی گپ میزنی؟ به سویت گپ نزن. جنوبدار پیشوای ملت به سویت چیز رو شما دست گپ میزنن؟
اگه گپ داشته باشی گپ زد، تحقیر نکه، گپ زد، گوشت میکنی. نه اوخی گپ سویت داری؟ هستای کو سویت هستای شهردا просто خودم دا جای بسویتیم. در شهر سویت است. در کجای شهری که تو بسویته؟ در کدوم آقایی؟ نه ما تقریبا просто یا دو سوال داشتم با خودت، گفتم مقصد می خودت یا دو سوال پرسان بشم. چی سوال میکنی؟ همین شهرت خطی نشون بدی بسیار عجیب بعد سوالاتش خیلی در میکنی. طرفای 9 کیلومتر برا یا سوال بپرسم داخل نه ها. نه سوالم نپرس، سوالای گفتی گپات فایده نداره. سوال آدم مردک بره میداره، سوالش هم میکنه. سلام علیکم برادر عبدالله، خوش آمدید. علیکم سلام ورحمت الله وبرکاته. من اگر چی باشد میتونی کمی خلاص انشالله که موضوع برنامه معینه و اگر بله درباره بازگشت قهرمانان هم گپ زنی بله بسیار چیزایی که هست که باید گپ زنیم ان شاء الله که تو مدانات کمتر صحبت میکنیم. سلام باش. بارک الله فیک. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته و همه بینندگان. البته تاجیکستان وطنی است که شهروندانش از تاجیکستان از همون وطن میگریزند. البته کلان چند سبب هایی که هست که امروز شهروندان جمهوری تاجیکستان رو ترک میکنند. یکم مسئله جای کار نبودن و معاش کم. دوم مسئله ای که هست در گویم که در تاجیکستان بسیار جوان ها مکتب ها رو یا که گویم که دانشگاه های عالی رو تمام میکنند، لیکن برای گویم که همون در همون گویم که کسب و هنری که تمام کردن با همون هنرها یا کسب ها اختصاص کار جای کار پیدا کردن نمیتونند. از برای همین به دیگر دولت ها میروند. در اونجا البته که معاش زیاد و زندگی خوب برای خودشان، برای اهل و عائلهشان. این از یک گویم که سبب های اولین اکثریت شهروندان جمهوری تاجیکستان را ترک میکنند این است که میخواهند که در آینده زندگی فرزندانشان، زندگی خودشان، زندگی اهل و عائلهشان بهتر باشد. لیکن باز اکثریت باز انسان هایی که هستند که کلا که گویم که در همون تاجیکستان هم میتوانند که زندگی کنند، کار کنند، لیکن آنها رو یک چیز مجبور میکند که تاجیکستان رو ترک کنند. این هم باشد چی است؟ ناعدالتی در همون ساختارهای دولتی که در همه جایی که گویم که کارخانه های دولتی باشد یا که مقامات های قدرتی باشد، در همه جا باشد چی است؟ خش و تباری. برای همین اونها هم چی وقتی که میروند کار میکنن با ظلم ها از جانب بگویم که همون نفرهایی که منصب دارند یا وظیفه دارند در همین کارخانه و گویم که وزارت ها و غیره، اونها چی میکنن؟ از حساب همین ظلم میگویم که دولت یا که ظلم همون کارکنان دولت چی میکنن؟ مجبور میشوند که دولت ترک کنند، به دیگر کشور روند و در اونجا فعالیت کنند، کار کنند. البته که در تاجیکستان چی است؟ یک ناعدالتی سیاسی در بین مردم امروز پس این هر نفری که به تاجیکستان میرود و زندگی میکند اگر که شرکت باز کند آن را البته چیکار میکند؟ اون همون ظلم از جانب مقامات و مقامداران حس میکند. برای چی؟ برای آنکه حالا اینکه تو باز نکرده 5 7 همون گویم که از جانب گوناگون مقامات های دولتی میبیاین، از تو لیسنس میپرسند، از تو پجرنی سپرافکا میپرسند، نمیدونم روزگی اوچاسکوی و روزگی دومکوم و با فلان و دیگر. حالا که تو کلان که همون شرکتی که باز کردی، باز کردنی هستی، حالی درش رو باز نکردی، حالی تو آیسته آیسته رشد داده استاده، حالی امکانیت نمیدین که تو یک گویم که شرکت باز کنی چند ماه. میدونیم که در تاجیکستان بحران اقتصادی است، بحران اجتماعی است، بحران سیاسی است. در تاجیکستان مردم با کار تامین کرده دولت نمیتواند، لیکن یک نفر میخواهد که یک شرکت باز کند، شرکت خردک کم باشد، نمیگم که اون شرکت هایی که 100 نفر و 500 نفر کار میکند، فقط شرکت های خردک از جانب بگویم که همین لیسنس و پژرنی و اوچاسکوی و گویم که کمیته انداز بالای اون نفر ظلم میشود. از برای همین اکثریتی که با این ظلم ها روبرو میشوند، حالا اینکه برای که یک شرکت انسان باز میکند چند قدر پول مصرف میکند، حالا این پول اگر که گویم که قسماً
اگر که از 100 10 اوالی که فایده نآورده است، لیکن حکومت از این زیادترش طلب میکند. لیکن نفر 1 سال یا 2 سال در این گویم که همون شرکتش فعالیت میکند، بعد این شرکت چی میشود؟ درهای این شرکت بسته میشود. سببش چی بود؟ سببش نبودن خریدار نه، بلکه طلباتی همون باشهای دولتی، همون ظلم حاکمیت بالای این نفرها مجبور میکند که چیکار کند؟ همون شرکت درش محکم کند، خودش رود به دیگر دولت‌های همسایه یا به دیگر دولت‌های خارجی در اونجا کار کند، فعالیت کند. از برای همین دو قسم است. یکی میخواهند که کلاً از حساب کار نبودن، معاشی پس بودن به دیگر دولت میروند. دیگرها دوم طبقه انسانها کسب هم دارن، هنر هم دارن، پول هم دارن، لیکن همون ظلم سیاسی نمیماند که این نفرها را چیکار کند؟ در همون تاجیکستان رشد کند. در همون تاجیکستان اونها چیکار کنند؟ گویم که اگر دکتر باشد آهسته آهسته بلند شود همون درجه دکتریش. اگر گویم که انجینیر باشد آهسته آهسته بلند شود. سوداگر باشد سوداش بزرگتر کند، چند دانه گویم که شرکت های خوردک یا مغازه های دیگر گویم که ست مگزین باز کند. این همه کارها رو کرده نمیتواند. گویم که یک ورچ اگر گلاورچ خیش و تبارش باشد تا مردش او گلاورچ است. دیگر اون نفرهایی که گویم که از او در مسئله سطح علمناکی بلند هستند، اونها را به بالا ره نمیدهند. همین گونه مقامات قدرتی اگر که خیش و تبار داشته باشی، البته چی تو رفتن میگیری. هر سال یا که هر 6 ماه زبانیت بلند شدن میگیرد. آهسته آهسته رتبت از همین گویم که سرجان سر میشود، آهسته آهسته رفتن میگیری. بعد 2 سال تو مایور، بعد گویم که 6 سال تو گنرال یا که پالکونیک یا پالکونیک. لیکن نفرهایی که در حقیقت در دولت‌های خارجی خواندن، گویم که بکالور بودن یا که اسپیرانت خواندن، دکترانت خواندن، اونها نمیتوانند که گویم که صاحب گویم که یک وظیفه بالا شوند، یک زندگی خوب داشته باشند. البته همین ناعدالتی ها اونها رو مجبور میکند که اونها چیکار کنند؟ تاجیکستان رو ترک کنند، روند به دیگر کشورها. از برای همین دوم مسئله که هست ظلم مقاماتی که در تاجیکستان امروز من فکر میکنم که کم آهسته از همون آخرین خبرهایی که در رادیو آزادی پخش شد، من فکر میکنم که کم هم باشد. به نظرم حکومت جمهوری تاجیکستان به این مشکلات ظلم مقامات توجه داده ایستاده است. برای چی؟ برای که در بسیار رسانه‌ها پخش شد که یگان انسان چیکار کرده نمیشد تا حکم دادگاه نبراید که همین نفر گناهکار است، جنایتکار است، بالای و شکنجه و ظلم و عذاب و غیر اون چیزی که به انسان چی روا دیده نمی شود، بالای او انسان همین گونه جزا و همین گونه ظلم ها را کردن گویم که ممنون است گفته. چند گویم که پالکونیک های یا که همون سرداران شعبه های وزارت های کارهای داخلی گوناگون شهرها همین گونه اظهارات دادن. سببش من فکر میکنم که کلا همون ظلمی که در داخل تاجیکستان هست به همون قلهش آمده رسید. اگر که این ظلم اگر دوام کردن گیرد چی می شود؟ یک روز این مردم به کوچه ها به خیابان ها می برآیند و عاقبتش باز همون گویم که ویرانی، همون کشتار، همون عذاب، همون ظلم، همون کنجارخوری که رحمانوف هر بار میگوید که ما سال 92 داشتیم، اینقدر انسان ها مردن، به همون 92 باز برمیگردیم اگر این ظلم ها بالای مردم دوام دادن گیرد. آزادی از بین برداشته شده است که مردم نمیتواند که آزاد سخن گوید. امروز در دولت های همسایه اگر نگاه کنیم آزادانه گویم که میزها تشکیل شده است که در اونجا دانشمندان، زیاییان، حقوق شناسان جمع می شوند، کمبودی دولت را یا مشکلاتی دولت را یا سطحی گویم که روند دولتداری یا حاکمیت را امروز چکار میکنن؟ بررسی میکنن.
لیکن در چی ما در حکومت جمهوری تاجیکستان باشد این چیزها نیست. فقط هر زیایی که مانده است چی است؟ لگنبردار است. فقط تعریف اگر که 4 جمله گپ زند 10 بار جناب عالی میگوید. با اون کلمه و همون سخنهای تو جناب عالی چی علاقه دارد؟ این چی است؟ این فشار است. فشاری همین روشنفکران، بالای همین روشنفکران فشار است که اونها باید چیکار کنن؟ هر گاهی که بسم الله الرحمن الرحیم گوینم که جناب عالی را باید خود کنن. همین گونه است. مگر اون موضوعی که وای گپ میزنه در اونجا یگان دخالت جناب عالی نیست، لیکن باید در همونجا گفته شود که جناب عالی با دستور جناب عالی، با شفاعت جناب عالی، با فرمان جناب عالی. باز یک چیزی که امروز ما در همه رسانه ها دیدیم، به نزدیکی دادگاه ختلان عبدالصمد نورعلیوف را یک مرد ختلانی زنش را زده است، به 16 سال و 6 ماه زندان کرده است. و بازم این من برای چی این نفر رو در همین برنامه گفته استادم که زنش را زده است و بعد از یک روز زنش مرد است. گویم که زده زن را به گویم که مرگ رسانده است. این سبب شده است که دادگاه ختلان این نفر را به 16 سال و 6 ماه حکم زندان در گویم که زندان نظامش سنگین محکوم کرده است یا که جزا داده است و به همین چی محکوم کرده جزا داده است. لیکن در رسانه ها فهم شد که 6 کارگری گویم که دادستان ناحیه سینا 6 کارگری وزارت کارهای داخلی شهر دوشنبه را دستگیر کردیم. آنها را با گمان کشتاری نفری که از کولاب آورده بودن به دوشنبه، مقصود جان سعیدوفی 36 ساله متهم میکند. 6 کارگر که اونها حق حقوق نداشتن آوردن نفر کشتن. ما حال انتظار هستیم که به این نفرها چگونه دادگاه حکم میبراند و این نفرها چی حکم میگیرن. و دیگرش هم مسئله مهرانه نائبه همون دختری که در درواز به آب غرق شد و مرد. امروز همون مفتش دادستان کل جمهوری تاجیکستان فیروز سعیدزاده را چیکار کردن؟ با ماده 109 کودکس جنایی جمهوری تاجیکستان دستگیر کردن. امروز در زیر در پشت پنجره است. این هم ما میبینیم که چگونه نسبت این نفرها گویا که دادگاه ها حکم میبرند. خیلی که هر بار که میگوییم وقتی که یک شهروند یک نفر میکشد، مال یک نفر میدزدد، دادگاه ها از همه حکم های سنگین میبرند. لیکن وقتی که میلیون های مردم میدزدند اونها آزاد میشوند. برای چی؟ برای آنکه نزدیک به آیده هستند. از برای همین من مسئله گویم که عبدالصمد نورعلیوف را آوردم که زنش را کشته است، بعدا و زنش وفات کرده است. اینها هم چیکار کردن؟ او جوان را آوردن کشتن. اینش باشد این دختر مجبور کرد که او دختر خودش را به آب پرتافت یا این خودش تله کرد که دختر مرد. یگان مشکلات بود در بینشان. باید که قانون همون عدالتی که میگوید باید به همون عدالت برابر باشد. نه ای که گویم که طبقه پایان مردم عادی بالا ظلم شود، اونها را گویم که 10 سال 15 سال 20 سال تا 30 سال زندان کنید با هر تهمت و با هر بهانه. لیکن اگر که گویم که کارمندی دادستان باشد، کارمندی دادگاه باشد، کارمند شعبه کارهای داخلی باشد، کارمند امنیت باشد، کارمند عدلیه باشد و گویم که نزدیک به عائله رحمانوف باشد، اونها حکمهای گویم که خوردکک میگیرن. بعدین باز بعد 2 سال 3 سال با آزاد هستن، با میرن با آدم میکشن، با مال دولت و ملت غارت میکنن.
البته که این چیزها را پنهان کرده نمی شود. انسان صاحب عقل این چیزها را می بیند. گویم که اگر که مقابل دولت سخن هم نگوید، آهسته چیکار میکند؟ همون سونکش جمع میکند، میگوید که بهترش که آهسته امروز به من ضرر نرسیده است، اگر که در این دولت من مانم، فردا این ظالمان بالای فرزندم ظلم کردنشان ممکن است. میگوید بعدی چیکار میکند؟ آهسته میرود به دولت همسایه، شرکتش در دولت همسایه میسازد. یا که آهسته میرود میگه که بهترش که در زیر همون لطوکوبی روس زندگی کنم، خاطرم جمع است، شکمم سیر است. اینجا در تاجیکستان هم گشنه هستم، هم جای کار ندارم، هم معاش خوب ندارم. باز چی است؟ باز ظلمی حاکمیت رحمانوف. برای چی این دفعه میگویم؟ برای آن که در امروز در تاجیکستان حالی که محمد اقبال در مسئله گویم که مالی هر مالهایی که با داخل تاجیکستان می درآید از جانب عائله مناپول شدگی است گفته، در مسئله سلیت را گپ زد. من امروز در مسئله سمنت گپ زدنی هستم. امروز در تاجیکستان سمنت، نرخ سمنت تقریبا 2000 سومانی شده است. یک 50 کیلو سمنت تقریبا 80-85-90 سومان است. همون 50 کیلو. لیکن در تاجیکستان 16 کارخانه بزرگ سمنت براری هست. در 9 ماه سال 2025 3,700,000 کیلو سمنت تولید کرده است تاجیکستان. همون میگه که اسکوستینه واکوم اسکوستینه میگن که همون دروغونچه همون سمنت ها را از بازار کشیدن که نرخ چیکار کند؟ نرخ بالا رود. معاش نیست، کار نیست. مردم بیچاره در روسیه یا که در ازبکستان، در قزاقستان کار میکند، میبیارد به تاجیکستان همون پول با بچهش نمیدهد، همون را به شکمش نمیخورد، احتیاط میکند، جمع میکند، بیارد به تاجیکستان. همین تاجیکستان آباد شود، همین گویم که کمتر پیشرفت کند، و جای همون گویم که محصولات ساختمان، غذا و غیره چیز ارزان کردن، سال از سال چی است؟ بلند می رود. این همش چی است؟ سبب مناپول عائلوی است. هم غذا، هم همون چیزهای ساختمانی و هم دارواری، هر چیزی که هست مناپولی است. لیکن من وقتی که من در روسیه 1 تن سمنت تقریبا 7000 روبل روسی به زبانی گویم که به پولی با سامان اگر گردانیم 915 سامان می شود. همین روز نرخ. در ازبکستان همسایه 927 سامان 1 تن سمنت. در تاجیکستان اگر که آپتوم اگر خرید از همون کارخانه های سمنت برار گویا که 1 تنش 1200 سامان. لیکن در شهر و ناحیه ها امروز میبینیم 1700 سامان. در بعضی شهرها حتی که سمنت نیست. برای چی اینقدر کارخانه هایی که در داخل تاجیکستان کار میکنند، برای چی به منفعت مردم کار نمیکند؟ برای چی مالکیت مردم آشکارا دزدیده می شود؟ آشکارا چی می شود؟ مناپول می شود؟ آشکارا بالای مردم ظلم می شود؟ اگر این همه عملها خاتمه نیابند، وای بر حال این ملت. برای غلام شدن 1 قدم مانده است. از برای همین کلن که مردم تاجیکستان چیکار میکنن؟ وطن خود را میپرتاین، میرون به دیگر کشور.
هر نفری که تقریبا 80% همون نفرهایی که امروز تاجیکستان رو ترک کردن میخوان شهروندی روسیه رو گیرن، شهروندی قزاقستان رو گیرن، شهروندی ازبکستان رو گیرن، شهروندی اروپا و امریکا اونجا رو گیرن و مقصد و نیت برگشتن خودشان و فرزندانشان نیست. امروز این خیلی فاجعه، این چی است؟ این فاجعه ملت است. این فاجعه نابود شدن ملت است. هر بار به این چیزها اشاره میکنیم که ای مردم، ای همون نفرهایی که شکمبه‌هایی که در وظیفه هستید، شما خودتون با دست خودتون گویا که خودتون را ملت دوست و وطن دوست میگویید، این ملت بالا تجاوز کرده ایستادید آزادانه. گویم که آشکارا بعد ما همین قدر وقتی که نگاه میکنی چه است؟ ما دشمن همه وقت در بیرون میکوبیم. امروز اینقدر ظلم در داخل تاجیکستان، 5 همون ترکتبار گویا که صورت گرفتن در اینترنت پر است که پمترکوستا آمدن، پمترکو آمدن و این کردن و فلان کردن و فقط تاجیکستان میگیرن. این همه مردم رفته ایستاده است تاجیکستان، همون پمترکوستا گرفته نمیتونه، فردا چین میگیره تاجیکستان. اونها یک جای میشون در گویم که در همون دولت‌های گویم که دولت‌های همسایه. برادرای عزیز، خوب اینقدر ملت دوست هستید، ملتتون را اینقدر دوست می‌دارید، مشکلات دولت و همون وطن و هم ملت برای گپ زنید. چی گپ نمیزنید؟ هر بار گویم که دولت‌های همسایه را متهم کردن، گویا که اونها به همه مشکلات و معمای ما اونها گناهکار هستند. لیکن در قرقیزستان میرویم، کارخانه ها هست، مردم معاشش از ما بلندتر است. در ازبکستان میرویم، کارخانه ها هست، تقریبا 40 میلیون اهالی شده ایستاده است. گویم که همون هر تجهیزاتی که هست امروز مردم میرود از ازبکستان میخرد. برای چی در تاجیکستان این تجهیزات های ساختمانی یا که همون اپارات ها و غیره چیزها ساخته برآورده نمیشود؟ برای اون که مغزهای ما همش بهترین فرزندان ملت تاجیکستان رو ترک کرده است، بر اومده است از تاجیکستان رفته است. هیچ کار کردن نمیخواد. برای چی؟ برای که اگر که حتی که گویم که یک رشت خام اگر در همون روی حوله دریزی فروشی بالا می آید، 5 تا همون گویم که مقامات های قدرتی یا که گویم که ساختارهای دولتی می بیاید بالا چیکار میکند؟ فشار میکند که تو همین کار نکنی. اون نمیگویم که او تجهیزات های گویم که بلوک برآوردن و او همون شیفر و مرمر و مثال سنگ های مرمر امروز ازبکستان میبرارد. امروز در تاجیکستان اگر کابی یافته نمیتونی. یک نفر گفت از چند کیلومتر در همون گویم که در کدام به نظرم در ولایت قتلان در بالای همین دریا ما ساختنی هست، میگوید که به شویل دادی همین برش 35 شه میگه به همون احتیاج داریم. میگوید در تاجیکستان من در اومدم گفتم که نرخش چند پول است همین شویلر که یکیش 12 متر میشود و شویلرها بلندیش 35 میشود، 40 میشود، برای ماست ها 35 میشود. همین گونه در تاجیکستان نیست. لیکن همسایه دولت ازبکستان میدروی هر رنگ میخوای، خواهی 60 تا 60 میفهمی؟ هر چیز ازبکستان میبره دولت همسایه است، ما نمیبراریم. قرقیزستان میبره دولت همسایه است، ما نمیبراریم. گویا که نفقه خوران ازبکستان خوب زندگی میکنن، قرقیزستان خوب زندگی میکنن، ما هیچ چیزا نداریم. مردم ما میرود قزاقستان زندگیشان خوب است، در اونجا کار میکنن، پول با کار میکنن، با کمام میکنن، میبیارن به تاجیکستان. برای چی این دولت های همسایه زندگیش خوب است؟ در دولت ما این گونه نیست. چی در دیگر پلنت ما زندگی داریم؟ یک چیزی که به حیرت به حیرت میافتم که همین افغانستانی که هر بار میگن که جنگ زده است فلان است، من دیدم که یک کارخانه میخ براری در روزش میگوید که
تا 5 تن میخ میبرآورده است. همین یک تاجر افغان همین شرکت کو شده است، از اروپا رفته است، از کجای رفته است کو شده است، میگوید که الحمدلله میگوید همین افغانستان رو با میخ تامین میکنیم. میگه همین افغانستان جنگ زده از مردم پول جمع نمی کند. ای مردم نگاه کنید، شهرها ساخته ایستادند، کوچه ها ساخته ایستادند، کوچه ها را پاکیزه کنده از نو کرده ایستادند. همین رئیس شهر کابل میگوید که من کابل از فرانسه هم بهتر میکنم، میگوید از همون پاریس هم بهتر میکنم، میگوید با پول مردم نه، با پول بودجه دولت. او چگونه همون طالب ها هم مجا گویم که مقابل اونها سنش اعلان کرده است، کابل مانند پاریس میکنند، ما همه چیز داریم، همه کانها رو به همه دادیم، کار میکنیم، راه ها رو از مردم پول جمع میکنیم، راه اسفالت پوش میکنیم، جایبارها رو از مردم پول جمع میکنیم، گویم که توربه میپرتاییم، رو چی میکنیم یا ماست میسازیم، از مردم پول جمع میکنیم، هر کاری که میکنیم از مردم پول جمع میکنیم. از برای همین وقتی که میگوید که اینها یک شده ایستادند، این دولت های همسایه 5 تا یک شده ایستاده است و غیره شده ایستاده است، و شما کی شما رو من میکند که با مردم افغان یک شوید؟ شما نشدید کو. از شما پیشتر اونها رفتن چپان پوشوندن، شما اونها رو متهم کردید. آواز برادر عبدالله همین را تماشا کنیم یه جا در این گپای خودم. این رئیسی کلوبا، رئیسی کابل یک نشیر ندارد، پشتو هست، رئیسی کابل یعنی در جای رستم امام علی شهر ندارد. فلامینگو چی میگه؟ یک نفر به کدام زبان؟ میگه این فلامینگو چی معنی داره؟ یک کدام زبان؟ به کدام زبان؟ اعتراض فارسی نداره. فارسی نداره؟ فارسی نداره. کدام پرنده که به انگلیسی هم داشته باشه او ما شما با. اعتراض که برند است. برند نیست. برند چی است؟ تو یک چیزی که شما خودش تعریفش کرده نمیتونید. این فلامینگو رو میگه ایواز قبل از اینکه پروفسور ما بیای ولی امروز ما به افتتاح می‌کنیم، شما ما اصلاحات بیارید. بخیر همین برام ایواز انا آماده که در پیش مگزین دیگه یک کاری گپای همین رو ببینه. حمیدی کامرس کدام زبان؟ این کدام زبانه؟ این کجاست؟ افغانستان است یا انگلستان است که انگلیسی نمی‌دونم. زبان شیرین خود نوشته که والله اگر زبان ما تو که شیرین زبان در دنیا کسی داشته باشه. عاجل میاد. حمیدی کامل سبب ایلاس نمی‌کنه. فرهنگتون در نظر بگیرید، زبان‌های خود ارزش بدین. شما جوان هستین، آینده سازای از کشور هستین. چیزی باید در نوشتار ما شما باشه که نسل جوان ما از اون متاثر شود، یک چیزی بیاموزه. درست است ان شاء الله. شکر از مصیبت تبگی میگه که وقتی قدرت داده است مسلمان بندو که خرید گپ زدن نیست. اینا میگن یعنی که رئیسی والی ولایت یعنی شهردار پایتختی همین بزنه دیگه. شما باشم چی دیده خلاص بگیرش. نه یعنی که یک مثال عادی نمونه بود برای کی؟ برای اینکه یعنی که شما بفهمه که چگونه افغانستان یک مجمع تجارتی جدید شده است، یا تاش فلامینگو بود یا تاش احمدی کامرسال بود. گفت که بگی فارسیش بنویس، په زبان یعنی که انگلیسی ننویسش. نه احترام زبان فارسی را در زبان همون دولت خود، چون که مثلا میگه زبان خودمون بنویس، در ننویس یک زبان دیگه. نه بله این طرح اینو دولت روز کرده استن. رستم چی در بخدا قسم چون چی نوشته گشته استن در اونجا، فقط یا هم پولشان بودی زندگی هم میتونه بگذره بره برای ساختن یعنی که دوم باید 1 میلیون بودی 2 میلیون بودی 5 میلیون در حساب بود برای رسکنی، بعد 5 میلیون رئیس شنبه بدزده، بعد یک افزانی بزنن پرابلماتینا رسرت کنن بریزی برای. بله از برای همین وقتی که نگاه میکنی من حیران هستم که بعضی برادران مثال نشر میکنن، نشراشون میبینی یا که
همین بدبینی مثل ترک ها یا بدبینی دیگر نه، ما مشکلات در ما است برادران. بگذار که همین دلیگاسیای همین رحمانوف به مرز رود، به مرز. اگر در همون جایگان کس بیابد با همونها گویم که یک سازشنامه کند که به منفعت همین مردم باشد، فرقی نمی کند. رود با چین رود به ژاپن رود، به دیگر دولت ها رود که اونها چیکار کرده ایستادن؟ دولت های همسایه برای رشدشان، برای زندگی مردمشان حرکت کرده ایستادن که یک چیز شود. لیکن ما چیکار کرده ایستادیم؟ مرده ای که گویم که خاک اونجا، همون مرده ای که آزی در مسئله همین نصرت الله مقسوم و مثال شیرینشاه شاه تیمور و نیساری محمد، خاک هایی که اونجا یک نمیدونم 500 نفر کشته بودن، همون با همون تراکتورها خاک گور کرده بودن، از همون خاک همون گویم که نمیدونم 1 کیلو آوردن. این قدر تنتنه، این قدر پول مصرف برای چی؟ با می ترسم بگن که چه کشتنشون باش با نامردی ربی با ایزا میکشه، می ترسم بگن که میره استالین کشتگی نمیگن این گپا. نه، من یک چیز است که نگاه کو که در قزاقستان در مسئله شوروی، قتل شوروی، ظلم شوروی گپ میزنن، در ازبکستان گپ میزنن، در قرغیزستان همسایه گپ میزنن، در تاجیکستان گپ زدن ممکن نیست. حالا هم لگن برداری شوروی این کرد، شوروی اون کرد، شوروی فلان کرد. ای بی مدنیت ها، یک بار همون اگر کی گویم که شهرهاتون یا ناحیه هاتون در حقیقت قدیمه باشد، یک بار در آیه تاریخ ناحیه هاتون خونه. در همین کانی بادام خوردکه که گویم که پیش از آمدن شوروی 400-500 مدرسه های خوردک بود، 3-4 مدرسه های کلان بود. ما از معرفت و علم دور نبودیم. چه که میگوین که شما از معرفت و علم ما دور بودیم، اونها آمدن و به ما معرفت دادن. چی معرفت دادن؟ میگوین که کارخانه برای ما ساختن. خوب کجا هست او کارخانه؟ شوروی هم تمام شد، کارخانه هم تمام شد، نیست کارخانه، هیچی نموند. یک بار نگاه کنید که همون کارخانه ها به منفعتی کی کار میکرد؟ اینقدر شرکت های بزرگ برای منفعت مردم کار میکرد. یک بار اگر مردم اصیل اون منطقه باشه، یک بار همون بابی کلاناتون، یک بار همون تاریخ شبینید که چند هکتار زمین داشتن. امروز شما چی دارید؟ همش زدن کشیدن، همه پول هایی که بود گرفتن. مردم ها گفتن گویا که برابر و 70 سال غلام کردن. باز آخر رفتن چی شد؟ پول هایی که در بانک ماند گفتن در همون بانک ها کاغذ شد، حتی که به حاجتخانه آدم ها استفاده نکردن. این چیزا آشکار ما میدیدیم که وقتی که شوروی برهم خود پول های 25 سومه در کوچه ها بود. آدم ها در همون سالهای 92 قشاقی هم بود، در ما وقتی توی میشد همین پچکه را می آوردن، همین خیلی 25 سومه را می چاشیدن. این چیزها را دیدیم که دیگر کار بکار ناومد. لیکن برای چی هزارها معلمان، زیاییان، دانشمندان این ملت، شیخ و عالمان این ملت شوروی کشت، شوروی بدرقه کرد. در قزاقستان و سیبیر از سال 29 این جانب تا 29-30 اکثریت شنکو و قزاقستان و چی سیبیر بدرقه کرد، کلک کرد. بعدی که باسمچه ها گویم که برهم خورد، شوروی غلبه کرد. مانند گویم که همین دولتمند و ابراهیم بیگ و فیض المقسوم و انور پاشا کی بود؟ یک ترک بود. میخزد به تاجیکستان میرود، به تاجیکستان میرود، میخواهد که حمایه کند زمین تاجیکستان از شوروی. امروز نفری که قرغیزستان هجوم کند، یک نفر میرود حمایه میکند تاجیکستان، اون قهرمان میگوید. افغانستان هجوم کند میرود و حمایه میکند مرز، اون میگوید که قهرمان میگوید. انا اینها آمدن زمین تاجیکستان نخواستند که شوروی غلبه کند، مردم غلام کند، زنها را تجاوز کند. تجاوز زنها امروز آشکار نمی شود. برای چی این مسئله ها را نمیگوید؟ و قتل این نفرها
همین 3 نفره که شما قهرمان میگوید اینها را چگونه کشتن؟ همشون جوان بودن. کی کشت؟ همون شوروی کشت. نفرهایی که بدرغه شده بودن، کلک شده بودن، سالهای 52 54 به خانه هاشون موی سفید برگشتن. اونهایی که برگشتن برای چی اون مشکلاتی که بود در مسئله قهرمان، برای چی امروز این 3 نفر خاکش رو آوردید گویا که در همونجا جنازه کردید و در اونجا گور کردید در قبرستان؟ در مسئله این قهرمان هایی که در حقیقت نخواستن که خاک این سرزمین از جانب شوروی اشغال شود. مقابل شوروی که میگه که ما چی بودیم؟ صاحب استقلال هستیم. برادران عزیز، ما صاحب استقلال نیستیم. او صاحب استقلالی او در کاغذ است. استقلالیت در همون وقت می شود که وقتی که امنیت دولت در دست مردم تاجیکستان وقت شود، نه اینکه دو تا همون گویم که بعضی روسیه بیاید ما را گویا چکا کند، حمایت کند. این چی نشون میکرد؟ ما استقلال نبودن ما را نشون میکرد. استقلالیت، امنیت در دست مردم، قوت و قدرت در دست مردم و اداره دولت در دست مردم. لیکن این چیزها در دست ما نیست. از برای همین این سبب ها بسیار است که امروز مردم تاجیک چیکار میکند؟ وطن ترک میکند. اگر که ما گپ زنیم ساعت ها گپ زدن ممکن است که سبب ها خیلی زیاد است. یک دونه صدها سبب ها است. یعنی واقعا برادر عبدالله مصیبت هایی که بالای ملت های ظلم، کمبغالی، اقتصادی پس، زواد درست نکردن، عدالت نبودن، تجارت های مردم ها گرفتن اویله رحمانوف، یعنی که مسئله فشارهای دینی، فشارهای اعتقادی، یعنی تمام مسئله ها را مردم یعنی که نگاه کرده میگریزن میروند. ببین که همین 5000 که مردم اجازت میدادن در آوردن در یک ماه یا اویله 32,500 دلار فایده میکرد تو زندگیشه یا اویله 12 نفره بگذرونه از سوخت. یعنی ملت سوخت من نمیگم. یعنی بعد از همین قانون آوردن میگه من دیگه یگون فایده نمیکنم. میگم اگرم بگیرم بچه‌ما که من اگه فکر داشتم که 3-4 ماه دیگه کار میکنم در اخیر تابستان دخترم شوهر میتیم، بچه‌م زن میتیم، باز زندگیم یکم طرف ترک میشه. مگرم با دیگه فرار کنم برام. همین مسئله قانون برآوردن چند هزار اویله از خوجند با میبرن میره و از سوخت میبرن میگریزن میرون با روسیه و با دیگه کشورها. مسئله دوشنبه سیتی را 80 بار اگر تو پری ده همین اروپا چند باره که پریود میکنی یکون پرابلم نیست. برای چی؟ برای اینکه تجارتش شخصی است. یعنی که اینو وضعی فکر کردن که رنگی که باید ما لوبای کار کنیم که مردم بجیخیم مردم پول بگیریم. یعنی دیگه میخوایی که صفراوی بشود. داد زدی اعلان کرده که صفراوی مردم پول دیگه در کیسه‌هاشون نقاپد در بانکامون. اینا دیدی که یه بار دوشنبه سیتی مردم چقدر پرابلم و مشکلات آورده شو باید افرین 80 دور اگر بگذارونی پرابلمات میکنیم کاروش دیگه نمیمونیم که تو چکنی. یعنی اینو هیچ وقت با منفعت این ملت مردم نبودن کار نمیکنن. یک خانه روز کردگی را در شنبه تو با 5 آدم میفروشش. با 5 آدم میفروشش ایدستی رستم. برای چی؟ برای اینکه رستم پرابلمش کردگیه. یعنی که او بیچاره گوجا دادشون گوجا داد گفتن نمیدونن، گوجا مراجعت کردن نمیدونن. میدونی دمان قریب 50 آدم همون چیشون راوی کردگن. حضرت جان میره یک برنامه نمیکنی من فلان دامسوز گرفتگیم 5 آدم من خریدم دستمش من نگفته است. چند سوم داده؟ من 48,000 دلار دادم. 48,000 دلار 5 آدم دادگیه. یعنی تو پریستابل که دیگه میگم من نمیکنم برای برنامه. برای چی؟ برای 1 تا 2 تا 3 تا 10 تا نیست. یعنی مسوی مردم شکایت دارن. یعنی معلومه که پرابلم رستم دیگه اگه کسی نیست. من بیچاره دامسازم. همین ترام دامساز باشه اگر بیای من رئیس شهر باشم بگوی ما میخوام که قطعه زمین جدا کنیم من اینجا دامساز میگم مال عبدالله زمین جدا میکنیم بساز. یکی تو باید که 5 تا آدم معلم در همین داماد 5 تا خونه بتی معلمایی که در مکتب کار میکنن. اون چیزی دیگه ایت لازم نیست. خلاص درست 5 آدم همه عبدالله راست کرد
5 معلم چیکار کرد خانه به پل داد اونا از حساب حکومت شهر میتیشون ولی چرز مرز اعلان همین معلمایی که کار میکنن خانهشون میتی تو دوم سازی چنده ما دوم من ایتاریای تو 10 آدمی یعنی که کارمند ژئورا یا ژک خرات خانه بتی باید یعنی ترا گروزی میکنن منظور که گروزی تکی با منفعت همین ملت است. تو هم ثواب میگیری با کاری کردگی نه دولیا میتی تو نه با رئیس شهر باید پول بتی تو نه باید یگان کار دیگه بکنی نه مردم فریب کنی خانه تراس که 1 میلیون فایده میکنی 2 میلیون فایده میکنی 10 آدم تو با خانه میتی 10 کمبال دیگه تو خانه میتی یعنی این کار یگان ضرر نداره که حکومت شهر بگه که برای ما اینا برای معلم خانه بتی اینا برای نمیدونم توبک خدا برای کارمندای وزارت فرهنگ برای کارمندان و مثلا کینو را مثلا بتی هر یک دوم اختصاص جدا میکنه که تو برای فلان جوره ما 50 آدم از تلویزیونی تاجیکستان باید خونهشون بتیم تو اونا در تاجیکستان خدمت کنن در صدا و سیمای کشور خدمت کنن او 24 ساعت دیگه بیچاره خونه داره ارنده نمیته دیگه هم اولی که 10000 میگیره یگان پرابلم نیست کار میکنه یعنی اینا اینطوری کار کردن در کار ما اگر همینطوری باشه یگان پرابلم نیست همه راضیه ولی آزاده علاهیده پولش میگیره دستگاه رستم علاهیده میگیره شاروخ علاهیده میگیره رمضان رحیمزاده علاهیده میگیره گفتی گپا برنامه اخیری که نشر شد خوب بعد میبینیم ولی دسته کمی مونیم بیچاره امو بیچارهش هم خای نمیگیم نه که خای امو چی نام داره نورشید رئیس بزرگ کاروان بله 10% بزرگ نورشید بوده است 100 تا مگزین اس اس داشته است 100 تا مگزین داشته است در الیگانس 150000 مگزین ها 33% یا 32% آزاد رحمان بوده است بازار کاروان باقی مونده ش رستم بوده است 10% ش نورشده ولی همه یا حساب نیستن در نام نورشد نوشتگیان مردم هم لعنت پدر نورشد میکنن در لعنت فرزندای نورشد قرار دارن همه اینا ولی نورشد در نامش نوشتگی بازار کاروان ایجا آزاده رستم کراچی اس اس یتیموف فایده میگیره با اکو شش کاکای دیگه یا تای دو تای سه تای مگزین تای لاو زدگی ولی مسوی بازار در دست یمی افرادای ولی لعنت کی میگی میشنوه یعنی که نورشد میشنوه برای چی برای که مردم از ظلم داره خونه‌شون خزونده است دوم روز کیس است برای چی برای اینکه برای رستم همه اینا یعنی که ماخیناسیون هستن که دیر یا زود میبروین اونا میگن بله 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 روز از روز وقتی میبینیم روز از روز وقتی میبینیم این چیز زیاد شده ایستاده است اگر همین مقام دارا یا که همین عائله به همین عمل ها دست نمی داشتن بر وقت پیش اینها را راه اینها را میگرفتن چقدر است که کدام نفر جرأت کرده میتواند که در همین ساختار دولتداری همین عائله گویا که یک خانه را کو با 5 کس فروشد نمیره بگو اگر که یک آدم بیچاره باش که میان تا میشکنن فهمیدی میان تا میشکنن باید دومسوز گپ زدم گفتم که تاکید نمیترسی همین من تلفن ترا دادن تو فن کرده پس کس فن کرده است گفت که من قطعیت مردک بوده گپ زنم زپسیم نمیکنی گفتم نه زپسیم نمیکنی نام تام نمیبرورم گفت حضرت گوش که من گپ میزنم گپ ما گوش گفتم بله گفت که من در همین جا 1.5 میلیون به رستم دادم 1.5 میلیون دلار به رستم دادم این دیمش 5 میلیون در شاتم زمراژی کردگیم برای اینکه قرار آوردگی که هر دامساز باید 5 میلیون زمراژی کنه که اگر یکی نتونی ساخته همین پلای خودش بگیره بسازه دومشه این دوتا 1.5 میلیون 5 میلیون این 6.5 میلیون نیست فکر که نیست باقی موندهش میگه وقتی ساز کردن و میگه باید دو خونه میتی باید دو کوارتر میتی باید یک کوارتر میتی باید 3 کوارتر من اگر یک خونه را به 6 کس نفروشم چطوری اون خونه رو راست کنم گفتم بعد تو باید میگه ها ما رو میگم ما در پوفی که تو به چند کس چندی میفروشی مهم که تو نمی دو کوارتر برای فلان عروسی مرا میتی برای فلان میتی برای ایرا میتی انایش میتی همین چیزا میگه او 5 میلیونی که در شد موندگیم که او را همون تا رستم گرفتگی نوبوتای 1.5 میلیون دلارشه ما چی فایده کنم از دوم سازیم این آدم در کجا گپ زد میدونی در ازبکستان برو ما در گپ زد به اصلاح بعد با میگه که من در ازبکستان همین دامسازی را سر کردم همگی 6 تا دام با امنیت از حساب شهر همین تاشکند اومدن گفتن که برای ملیسا را ما خانه داده ایم
برای امنیت همین کارمندان چی میگن همو اس بی همو اس بی ازبکستان باید ما ایتاری نیست که برای ملی مثلا یا آدم برای معلم را میتیا آدم برای امنیت میتیا آدم برای ملیسا میتیا یا آدم برای پنسیونر را میتیا دخت همین امنیت غلطی دست تو باید که همین اس بی همین اس بی ازبکستان یعنی که 6 تا خانه بود میگه گفتم گاب نیست گفتم چانسون گفتن هیچ نیست همین کاغذات زمین پامین حجت تدرس که هم همین اینفراستراکچور کانالیزاسیون همین تروس که میگه 4 میلیون و 200 هزار من فایده کردم. بله زمین که اگر که به پول داده باشند 4 میلیون و 200 هزار من فایده کردم میگه با میگه شهرداری تاشکند فریادم کرده است میگه که انا یک کمپلکس اگر تو شریک شای این یک مبلغ بیا سهمیه بساز تو هم نمیتونن یه مجموعه کلونه بیا تو مثلا ما فهمیدیم که تو 4 میلیون فایده کرده اقلا 2 میلیون شده همینجا سهمیه بخر مثلا امی ساختن یه مجموعه کلونه یا بیزنسمن میگه التماس تو بیو 2 میلیون سهمیه 10 تا بیزنسمن جمع کرده است مثلا 10% سهمیه شون داده است که همون مجموعه کلونه در تاشکند روز کنن 10 میلیون دلار ده دولت هم 10 میلیون میمونه مثلا 5% ایو میشود مثلا 50% دولت میشود 10 نفر دیگه چی میگیرن یعنی دیویدند دارن. بله میگم من همین حساب کردم هر ماه میگم من 200,000 دلار زیاد فایده میکنم بعد ساختنش من با بچه‌ام بس همین 5% که من شریکم در دولت ازبکستان دارم. بله من در یک کدام برنامه همین مسئله را گفته بودم که برای چی میتواند که امروز میبینی که کدام همین مقامدار باشد فرق نمیکنه در کدام چی کار کند نه در کدام مقامات کار کند همش برای چی میبیاین بعد دانشگاه یگانه مقصد پول جمع کنن خانه خرن اگر که باید دولت خانه دهد کنترکت کو مثال 20 سال کار میکنی بعد 20 سال همین خانه از تو است بعد 20 سال همونو به نظرم 20 سال فعالیت میکنن کارهای همین مقامات های قدرتی یا که دادگاه و غیره من همه در حقیقت مثال کادرهای بهترین میرون کار میکنن همون 4000 از 5000 اگر معاش گیرن برای زندگیشان میرسد سیوتیش تمام دیگه خانه دارن یگان احتیاج ندارن یگان بالا یگان که ظلم هم نمیکنن اگر ظلم کردی انا این است شرطنامه میشود در حق مثال که دکترهایی که در بلنیسا کار میکنن همین گونه امروز صدها نفرهایی که هست که امروز دانشگاه ختم میکند اگر که رود در گویم که در همین بلنیسا کار کند در مقامات ها کار کند و دادگاه و غیره کار کند نمیتواند که خانه خرد با هم معاش است مجبور است که پاره گیرد پاره نگیرد زندگیش پیش نمی رود این همون گویم که کروپسیا و ظلم بالای مردم و ظلم برای بالای همین مقامات و همون چیزها است کجا است از همین ساختاری دولتداری است همون میگن که ماهی از سرش بوی میگیرد همون ماهی ما از سرش بوی گرفتگی است. درسته برادر واقعا دهشت است این قدر که این امور باید دولتی بهترین ساخته میشه طالب در سرش سلا بستگی آمده است دولت مردم رو تا خدمت داره نگاه که با مردم مناسبت چی گونه کار میکنن نه یگان گپ خبره تاجیک بجای اینکه دولت چه آباد کنه بجای کروپسیا از بین ببره بجای این قدر مصیبت مردم فرار از اروپا طالبا را میگن که ما شهرونداتون میاریم یک هواپیما خوب دیگه همه دیدن 126 نفر افغان با کابل گرفتن بردن وقتی گرفتن بردن یعنی که با کابل میگه جوانو فرمادن میترسن میگه چی میترسه تو آرامانه برای زندگی که چیزی که هنر داری در وطنت مصرف که یگان مشکل تو نداری تا چی میترسی چه کارتان پیدا که برای خودت زحمت بکش کار که ما یگان مصیبت نداریم چند نفرش بعد رسیدن میگه خیریت ما را روان کردن وطن ما اومدیم یگان گپ نبود است ما را دور میترسوند دستان وطنتون بزیبای یگان گپ نبود است در وطن منتج بود است همه نداره آدم گرفته است برده است ماده 307 ازاح نوشتگی اگه باید بگیرن عفوش کنن میگه که 8 ماه دعوتم دارن رفتن اومده استم چند بار خدا را مخورات کردم نعوذ بالله پیغمبر را مخورات کردم ترا مخورات کردم همه مخالفا را مخورات کردم همه تماش است میگه گفتم مسلمان هم نیستم همه گپا گفتم سر اونا میگن که تو ورقیا کرکی یگان 10,000 سومونی بیار مرابطی هیچ چی نمیوان میگه کرکی تو 10,000 سومونی بیار مرابطی یعنی می آدمی که اگر بخوان خدا را مخورات کنه پیغمبر را مخورات کنه مخالفا را مخورات کنه همه را بدونن که واپشه کون چینی میگیره خچم
میگه یک کار که 10,000 بیابتی مورا میگم ندارم ما یا ای آدمی به صاحب میگم ما دفر نداره تو 10,000 اگر نمیاد سر اون تر 5 سال زندان میکنیم خدا را مخرات که محمد اقبال را مخرات که مخالفا را مخرات که ما د پوفیکه 10,000 بوده ما را اوچه رحمان فلان کنیم ما د پوفیکه تو چیش گفتگی نگفتگی میبخشه نمیبخشه موتر میبخشیم 10,000 بوده ما دفر نداره ما زنی رستم تن فلان کردیم زنی اویل رحمان و مخرات میکنن ما د پل بوده ما در کار نیستن اینو ما برای خودمون کار داریم رحمان گفتگی که ما همین قدرت باشه مردمش ظلم کنه که یگان گاب نشوه شما چیکار میکنید مردم بکنید ما زندگی ما دیگه جا میوم شما زندگیتون بلسه و امنیت های مردمه اینا دولت روز کردگی رحمانوف اینا دولت روز کردگی رحمانوف میگن شما فکر نکنید که این ملسا در پشت رحمانوف مقصدشون است که اولی رحمانوف حمایت میکنن 24 ساعت زنی رستم و زنی امام علی را قرات میکنن میگن ما در پل بیار بوده تمو زدگی ام رحمانوف تا قتل رستم بود ما در پلش ما در کار ما در رو حمایت های رستم و عزیز ما نمیکنیم ما در زندگیمون مهمه ما کار میکنیم تمام اینم خیلی مردم باید بفهمن این مسئله را دیگه سلامت باشی برادر سلامت باشی سربلند باشی سلام علیکم و رحمت الله و برکاته سلام و رحمت الله و برکاته ان شاء الله مداخله های خوب شد نقطه های مهمی که یعنی که باید ذکر میشد برای مردم گفته شد جانبی و هر مسئله هایی که هر روز ها صحبت میکنیم با مردم و وقتی که صحبت دیالوگ میشود یعنی که در اونجا بسیار نقطه هایی که ناگفته در برنامه ها میمانند یا اینکه صحبت های کوتاه میشود اونها همش در برنامه و دیالوگ هایی که صورت میگیرد اونها برای مردم بازگو کرده میشوند. به همون خاطر همه وقت ملت و مردم باید آگاه باشند و بدانند که چی مصیبت های بالای ما و شما همین اویله رحمانوف آورده است. اگر همین اقتصاد مردم خوب کنه یگان نفر با ما نمیویه همراهی کنه و گپ زنه و بنویسه نامه و شکایت کنه ولی همینا خودشون ظلم میکنن. رستم ظلمش از این طرف بس میشه که رحمانوفش سر میکنه رحمانوفش تمام نکه که یتیموفش سر میکنه ایش تمام نکه که رمضان رحیمزادهش سر میکنه یا هم واژه یک مافیایی که به منفعت مخصوص خودشون یعنی که کارهایی که میخوام برای ظلم مردم تا امروز برای این ملت انجام داده هستند. پس ما و شما راه یگانه ما و شما در اتحاد کلمت تا اینکه ما بتونیم وطنمون آزاد اما بتونیم شهروند این کشور آزاد بمونیم تا اینکه شهروند خودش انتخابی همون شخصی که میخواهد دولت آینده تاجیکستان در دستش باشه اون اویلوی نباشد اون تمام ملت مردم در اوجا باشد باید که ما و شما این مرحله را بسازیم. برای این مرحله ساختن زحمت باید بکشیم برای این مرحله را ساختن تلاش باید بکنیم تنبل نباشیم نگذاریم که بگیم اذهب انت و ربک فقاتلا و نحن ها هنا قاعدون برقتی بعد ما میایم همونجا زندگی میکنیم انگی قوم حضرت موسی نکنیم. باید هر یک قدمون در تشکیل این دولت آیندهمون یعنی که سهم خودمون ان شاء الله که بگذاریم. خوب بیننده عزیز گرامی در مسئله اونچه که ما گپ زدیم خوب نظر سنجی در 506 نفر نظر خودش گذاشته است. 96% بیکاری بی‌عدالتی و ظلم در تاجیکستان سبب فرارش امی ملت از وطن شده است. 505 نفر یعنی که نظر سنجی اشتراک است. 4% همین مردم چی میگن یعنی من در وطنم همه خوبه یگان مشکلات وجود ندارد. این است وضعیت و حالتی که ما و شما در این حالت این روزها قرار داریم. پس وظیفه ما و تو چی است؟ وظیفه ما و تو تنها و تنها اتحاد کلمه اتحاد فکر به خاطر اینکه خودمون از این البسیا و از این دشت قیبچاقیا نجات دادن. خب در این روزهای بهترین سال دعا را فراموش نکنید در حق ملت. وقتای افطار فردا روز پنجشنبه کدومی که روز دوشنبه روزه گرفت فردا وقت روزه گرفتن روزه بگیره کدومی که هر نه روزه میگیره چی بسا چی خوشا به حالش کدومی که امکان دارد دیگر روزها نمیتوند گرفته و فردا روز پنجشنبه روز بهترین برای روزه گرفتن و بعد از اون باز روز دوشنبه و سه شنبه پای در پای میگیریم یعنی در 9 روز 4 روز روزه گرفتیم. کسی میتونه 9 روز بگیره بهترین کسی که نمیتونه به همین شکل ان شاء الله که اجر و ثواب بهترین حاصل میکنه. دعا کنه در وقت افطار صبح گاهان قبل از نماز صبح و بعد از ادای نماز فرض دعا کنه تا اینکه الله سبحانه و تعالی موفقیت و پیروزی را برای ما و شما هر چی تیزتر و تیزتر نصیب و روزی بگردونه تا اینکه ما بتونیم به وطن خودمون با سری بلند برگردیم. خب در مورد اعلانی که داشتیم در مورد پایگاهی حرکت اصلاحات خواهان چند نفر تماس گرفتن ولی دما ژورنالیستان کسبی در کاره که کاملا بتونن یعنی که کاری
همین سایت با پیش برن. یعنی دیگه اون تمام مسئله را باید خودش ببینه. ما مثلا زده چه همون چیزی که لازم است، خبرها، معلومات ها، اون چیزی که در مورد حرکت کار کنه باید یکم ترک، اون چیزی که در مورد مثلا وضعیت امروزه، تحلیل ها، هر روز یک معلومات دو معلومات یعنی که نشر کنه. آدمایی که فقط وظیفه‌شون چت جی پی تی دمو در کار نیست، یعنی دارندگان فکر و دارندگانی که یگان کس نمیشناسد، یگان کس نمیفهمد و هیچ کس نمیدونه تو در کجا قرار داری. در داخل تاجیکستان هم باشی هیچ مشکل نداره برای ما. مهم کار کرده بتونی ان شاء الله که از همون گازیته‌ای که امروز ها در تاجیکستان معاش میگیرن فکر کنی که 2 برابر بیشتر معاش میگیری یا 2.5 برابر بیشتر معاش میگیری، ولی تو باید کار کنی. کاری تو یعنی که هم مشت خودت انجام میدی، چیزی که لازم باشه یگان نفری که با تو کمک کنه با در مورد اوش هم صحبت میکنیم یا اون نفرش هم خودت پیدا میکنی که اونم همراهت کمک کنه. ولی تیم باید یک تیمی بقوت بماند، تیم اصلاح که الحمدلله تا امروز کارش به خوبی و به شکل خوب انجام داده است در همه بخش‌ها، در بخش‌های یعنی که مطالب نشر میشه در چی در یعنی که نوارها و چی در پخش‌های مستقیم کارهایی که انجام میدیم. ان شاء الله این میخوایم که پایگاه اصلاح هم به همین شکل انجام بگیرد و ان شاء الله به نزدیکی خدا خواه بازم خبرهای بهتر و خوبتر در قسمی کارهایی که ما انجام میدیم ان شاء الله که وجود دارد. حتما از آن هم همه ملت و مردم آگاه میشوند. اما باید که باز به یک بخش‌های خبری بهتری دیگری هم دست بیابیم که اصلاح بتواند یک خبرگزاری خوبتری را برای مردم تقدیم کند. ان شاء الله روی این هم کار داریم. اگر همون برادرانی که باید سهم بگذارن سهم خودشان بگذارن بتونیم که ما انجام داده، یعنی که اصلاح فعلا خودش به همین شکلی که انجام دارد یک مصرف دارد و اون خبرگزاری به همون شکلی که خودش باید کار کند و همون کامل یعنی که به مثل اصلاح هر ماه مصرف دارد. اگر ما بتونیم ان شاء الله در مسئله خبرگزاری کار انجام بدیم که نه این که تنها خبرایی که در آزادی و در یگان جمعیتی همون رو بگیریم بتیم، ما باید به هر شکلی که ماورای خبر وضعیت اصلی و زیر خبر چی نهفته هست همون رو باید برای مردم بگیم، چون که بالای خبر از همه جا آگاه میشوند. چون دیگر خبرگزاری غیر از آزادی و ازده نداره دیگه. در تاجیکستان یگان خبرگزاری که و معلومات واقعی را برای مردم بتید نداریم و این جایگاه خیلی خالی است و خبرهای آبشستنی، خبرهایی که واقعا خبر باشن روی اونها ان شاء الله که ما روی این مسئله هم کار داریم. خدا کنه که به موفقیت برسیم و برادرانی که میخواهند در خبرگزاری یعنی که سهم خودشون بگذارن، چون مصرف سالانه اصلاح شغلی که میگیم 75,000، مصرف خبرگزاری هم از 70,000 سالانه بالاتر است. پس روی اینها ان شاء الله کار میکنیم تا اینکه ما بتونیم باز هم معلومات‌های بیشتر و خوبتری را نه فقط از داخل تاجیکستان بلکه از خارج، از منطقه، از آسیای مرکزی، از اینها برای بیننده تاجیک یک خبرگزاری بهتر تشکیل کنیم. خوب با اینها فکرهایی که تا به حال ان شاء الله که ما انجامش داده هستیم تا اینکه بتونیم در آینده نزدیک یک کارهای بهتر و خوبتر را ان شاء الله برای ملت و مردم انجام بدیم. خوب برادرانی که سهم خودشون میگذارن، یک نفر نوشته بود که چی خیلی از این برادرایی که 100 نفر هستند 50,000 روبلی، یعنی که وقتی که پرداخت میکنن و برادرانی که 150 نفر 25,000 روبلی و 150 یورویی مصرف مثلا یعنی پرداخت میکنن، یک ساله مبلغ کاملی یعنی که عملکرد اصلاح پرداخت میکنن که دیگه کارمندای اصلاح نیاز به مبلغ نمیتونن باشن. مثلا نهازی الله شاهد است ماه می است، نه می 20 شده است، فکر کنید که ما معاش ماه اپریل از 2 نفر معاش کاملا نگرفته است. از 6 نفر کارگر 4 نفرش گرفت و 2 نفرش تماما نگرفته است، یعنی معاش ماه اپریلش نگرفته است. نه 15 یعنی 150 یورو یک تاش گرفته است، یک تاش 250 یورو گرفته است، ولی معاش کامل داده شدگی نیستند. اما خاطر وقتی که ما تکمیل می شود کارمندای اصلاح میدونن که ما کاری که گفتیم که همون معاش را باید بگیره و معاش را به هر شکلی که هست میگیرد. ما باید که برای کار کردن بچه‌ها زحمت بکشیم چون که اونها هم زندگی دارن، کارشون رو باید انجام بدن. در مبارزه نه فقط این که مبارزه گفتنی صحبت هست، مبارزه پنهانی است، معلومات دادن است، کمک کردن است، دستگیری کردن است، یگان ایده دادن است، یگان چیز کاری که باید انجام شود اون کارها را باید بکنیم. به همون خاطر همه ملت باید در هر شکل ها بخشای گوناگونی که در مبارزه
ما انجام میتیم باید با ما شریک باشه. شریک بدن با ما شریک بدن یعنی که در مبارزه که بر ضد یک اویله ظالم است و نجات دادن اویله خودت است. یعنی تو فکر کنی که در وطنم هواپیما از دست اویله رحمان رو برداشته شود و تاجیک ایر با یک شکل خوب انجام بده، یا یک شرکت مستقل دیگر پیدا شود که بدون اویله بگم من شرکت هواپیمایی میکنم و با یک نفر دیگر میبره 4 5 تا شرکت هواپیمایی تشکیل میشود تا اینکه یعنی که مناصفه میشود، یعنی مسابقه میشود. دیگر ریس هواپیما ای دوشنبه به مسکو یا $100 یا $150 میشود. هر منطقه دنیا پرواز میکنی ارزان میشود. یعنی برای خودت کار کرده است. در روسیه کار میکنی میپری میره شنبه یک شنبه در خونه‌ات میسی با میگردی میای روسیه کار. یا که هر دولتی که قرار داره یعنی که رفت برگشت بسیار با آسانی انجام میشود. برای این باید ما کار کنیم. ولی فعلا پریگراد یا اینکه موانع ما تو در زندگی آسوده ای که داری، یعنی که همین اویله رحمان رو تو باید $500-600 بدی تو ترکستان برای $500-600 بدی بگردی بیای. تو مگر هم یک نیم کار کنی که یک بار برای بیای. اون وقت بدونی که تو $100 یا $120 تو هیچ وقت دیگه اونجا یعنی که زحمت نمیکشی. 20 روز استادی زن فرزند تهیات که میپری میره میبینیش میگردی میای. 5 روز میسی 10 روز میسی میگردی میای. برای این کار باید در خارج در داخل آزاد بودن رحمان و خط اویلش نباشه. رحمانوف که بود انت سومون ایره انت $500 میگیره انت عذاب بود میتی انت مشکلات میکنم تا بلیسش هم بفرسته در خارج عذاب میتی در داخل عذاب میتی اتهامات ساخته 370 میزنه پول تا میکنه میگیره تهمت میکنه همینا برای چی است؟ به خاطر که یک اویله ظالم در بالای این ملت با مانند پنجه آهنین دستش در بالای این ملت مونده است، مردم ظلم دارن. به خاطر این باید ما تو تلاش کنیم. همین خطر بیزنسمنایی که برای رستم و رحمان پاپل داده با اخیر کیدتون کرد گرفته اومده. یک بار کو مردی کنه کو ببینه نتیجهش خودتون میبینی. ترین است که نتیجهش نبینی، نتیجهش میبینی. هر برنامه‌ای که در اصلاح نشر میشوه بر علیه ظالمه و پراخرا و جنایتکارا حتما به کیفر اعمالشون میرسن. حتما به کیفر اعمالشون میرسن. امکان نداره که اون ظالمی که در اصلاح نشر شد با اون با ادامه وظیفه کنه. اگر ادامه وظیفه کنه پس رستم دزدی و غارتگریش معلوم است. رستم و رحمان و آزاده و این اویله سمی که به خاطر که خودشون در پیش مردم توزان نشون بدن او آدمی که نزدیکشان هست اون حتما ای کار بکار میکنن. مثلا همین عرب زاده که بچه‌اش دل شده فیروزه عرب زاده زده امو دختره که مهرانه را کشتگه دا کشیدنش. برای چی؟ به خاطر اینکه خوب دیگه اولو فعلا پدرش در مقامه یعنی که خدای رحمان شدنیه، خدای آزاده شدنیه. خوب اینا ما کشفش میکنیم میبروریمش چی گپ رفته است چی کار شده است. حتما اینها در همون کاری که میخوان انجام بدن وقتی معلومات رسانه‌ای شد اونا دیگه نمیتونن روی اون توقف کنن. به همون خاطر کار کنی با اصلاح. هر معلوماتی برای سمیکا داره، هر کاری که میتونیم انجام داده ان شاء الله. حالا هم برنامه سمیکا تقریبا جنبست نشده است، یعنی که 10 ورق آماده برای نشر است، ولی بازم یگان خبرهای مهمی از اویله داشته باشد نویسید. خبرهای مهمی که یعنی که در این ماه اخیر گذشته باشد از آزاده است، از رخشانه است، از فرزانه است، از رستم ای سمونه ای عزیزم ای حسن از هر کسی که است یعنی که مرحمت شما نویسید تا اینکه ما در برنامه یعنی که سمیکا نیوز اونا جای بتیم و تا ملت مردم یعنی که ببینن که چی گپ شده است در وطن ما و شما. پس ان شاء الله که همه با هم به خاطر آینده نیک باید زحمت بکشیم، تلاش کنیم تا اینکه وطنمون از دست این ظالمان نجات بدیم. خب فعلا 95 نفر تدبیسه کرده است، 94 نفر با شبکه اصلاح امروز و 304 تا لایک. برادران گرامی لایک های شما سبب بیداری جوانان، سبب بیداری یک نفر خوابالوده که اون نمیتونست فکر نداشت وقتی که میبیند عقل ها را عقل ها یاری دهند. وقتی که سبب فهمیدن حقیقت و واقعیت نشود میتوند کار انجام کرد که هم تو آزاد میشه هم اویلت و هم وطن و هم ملت دیگه آزاد و آسوده میگردی. نه ماده 307 داری نه یگان خیل دیپورت یگان کشور داری. پس زحمت کشیدن در کارای چی با لایک چی با کمک چی با معلومات چی با هر شکلی که میخوایی بعد یعنی که ما تو یک جویا کار کنیم. 529 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن. سبب فرار شما از وطن در چیست؟ 96% بیکاری، بی‌عدالتی و ظلم. من در وطن هم خوبه، در وطن هم خوبه. 4% اهمی اشتراک کننده ها در برنامه یعنی که در وطن بودستان و همه خوب بوده است. پس فهمیده می شود که 96% اهالی
از بیکاری و از بی‌عدالتی و ظلم رحمانوف مهاجر شدن و فراری شدن، یعنی که سبب فرارشون از کشور شده است. ولی 4% چاپلوس در وطن همه خوبه برای او یگان پرابلم نیست و هم خاطر زحمت کشیدن در کار تا اینکه چشم مردم گشوده شود و وقتی ساعت ایکس که رسید دیگه اون وقت مردم نمیفهمند. اون وقت مردم آماده فهمیدگی هستند، دارای وعی، عقل و هوش و فکری که باید کاری را انجام دهد. پس انشاءالله در کشیدن زحمت فعلا امروز روزی ننگ است تا اینکه خودت نجات بدی، عائلت نجات بدی. خیلی الله میگه قو انفسکم و اهلیکم نارا، نفس تا اهل تا از آتش جهنم نجات بدی. برای چی؟ به خاطری که زحمت میکشی در این دنیا، از حرام ها ملذات حرام این دنیا دور میکنی تا اینکه پاک و پاکیزه به نزد الله بره. پس به خاطر نجات وطنت زحمت منت لازم است، یک جا بودن منت لازم است. پس اینها همش تلاش میخواهند، زحمت میخواهند، کوشش باید بکنیم. پیش کوشش کوه آهن با مثال سوزن است، تنبلان را سوزنی مانند کوه آهن است. خوب بیننده عزیز گرامی، در آخر در این ساعت نهایت این روز مبارک که در ما تا نماز شام حدود 20 دقیقه مانده است، دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی این ملت و این مردم از چنگال این ظالم رحمانوف نجات بدهد و الله سبحانه و تعالی تمام گذشتگان این ملت که از دست این ظالم رحمانوف به قتل رسیدن خداوند رحمت و مغفرتشان نموده باشد. خداوند بازماندگان اون افرادی که از دست این ظالم رحمانوف کشته شدند، فراری شدند، با غریبی های دور از وطن گرفتار شدند، خداوند آنها را به وطن بر بگرداند و زن و فرزند آنها که در انتظار نزدیکانشون هستند و نتونستند از کشور فرار کرده، الله برای ایشان صبر جمیل عنایت کند و هم از زندانیان بیگناهی که در زندانهای رژیم رحمانوف، چه از برادر عزت امان باشد، چه دلیر امام علی باشد، چه یعنی پیر محمد زاده باشد، چه ذوقی بک سید امینی باشد و چه عبدالله غربتی باشد و چه شاکر جان حکیموف باشد، چه رخشانه حکیموف باشد، چه یعنی که شاهیده محمد جان و یا اینکه چی دیگر زندانیان بیگناهی که در زندانهای رژیم قرار دارند ولی اونها واقعا بیگناه هستند، الله ایشان از زندان آزاد کند. آنچنین اون چاپلوسایی که رحمانوف خدمت کردن از زندانی شدن، امیدواریم که اونها عقل به سرشون رسیده باشد تا اینکه بفهمند که خدمت اونها به رحمانوف اونها را زندانی کرد. پس اونانی که زندانی نشدند این زندانی شدن اینها را دیدن، خداوند به ایشان هم عقل بدهد که این عائله کثیف رحمانوف به هیچ کس تا امروز رحم نکرده است و خداوند برای افرادی که آگاهی ندارند از ظلم رحمانوف آگاهتر اونها را بگرداند. الله فرزند صالح برای این ملت عطا و عنایت کند. خداوند به فرزندار مادران به فرزند این ملت فرزند عطا کند. الله سبحانه و تعالی از دامان مادر این ملت فرزندان برومندی که برای آزادی وطن و ملتشون تلاش میکنند، الله برای تمام زنهای این ملت عنایت کند. خداوند ترس از مردان ما بگیرد تا اینکه بتوانند استقامت در مقابل این ظالم برای دادن همه آن چیزی که دارند، تا اینکه آنچه که نزد الله هست بهتر است از آن چیزی که نزد من و تی پدر است. پس ما باید به خاطر وطنمون از همه آن چیزی که امکان دارد باید بتیم، چون که الله اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم، خداوند از مؤمنا مالهاشون و نفساشون خرید، بان لهم الجنه، برای اینکه برای اونها جنت است. اگر ما از مهمترین چیزهایی که داریم یعنی که صرف نظر نکنیم، پس پیروزی نصیب ما نخواهد گشت. تا اگر محمد اقبال کشته نشود، شهید نشود، یعنی که ممکن است که پیروزی نصیب ما و شما نگردد. پس راهی پیروزی با خارهای خیلی وزمین نهفته است. راه این مبارزه مقدس استقامت، استواری، ان همین مسئله است که الله ما و شما را به آن روزها عنایت کند و خداوند عزت و شرف برای ما نصیب و روزی بگرداند. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.